1.7 میلیون فالوور داشت تو اینستاگرام. هر ویدیویی میذاش 1 میلیون ویو رو حتما میخورد و میگفت درآمد من نزدیک به صفر. بزرگترین سوء تفاهمی که توی فضای مجازی هست اینه که فکر کنید بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویوه. بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویو نیست، بازی ساختن برند به واسطه گرفتن ویوه. بزرگترین ارزی که ما داریم که بین در واقع آدم‌ها داره جابجا میشه توجهه. همه فکر میکنن که پول اون ارزیه که بین ما آدم‌ها داره جابجا میشه، در صورتی که پول خودش محصول توجهه. کل فضای مجازی شبیه یه آدمیه که یه دونه هندونه دستش گرفته، وسط یه بازاری واسطاده و داره داد میزنه. چی داره میگه؟ میگه آقا هندونه دارم، هندونه اعلا دارم. چرا داره داد میزنه؟ به این خاطر که یکی که مثلا 200 متر اون طرف تره هم صدای این رو بشنوه، توجهش به این جلب بشه. داد زدنش برای گرفتن توجهه. در نهایت اینفلوئنسرها کارمندای نسل جدیدن. اینفلوئنسرها اون گلادیاتوریه که انداخته وسط، یه سری اون بالا دارن دست میزنن. اینفلوئنسر چطوری داره پول در میاره؟ چون یه نفر دیگه داره خیلی بیشتر پول در میاره، اینفلوئنسر داره پول در میاره. سوال اینه که اگر چیزی که واقعا خود منه ویو نگیره، ولی نسخه دیگری از من که الگوریتم باهاش آشناتره، نسخه افراطی ترم، نسخه عصبانی ترم یا نسخه حتی سطحی ترم 10 برابر ویو بگیره، من با کدوم باشم؟ مدل تو چی داره که جلوی من رو بگیره برای این موضوع؟ چون از دل این صادقانه میتونه روتیت در بیاد، چون اونم اینو کاملا خوب بلده. خب آقای حاجی پور عزیز، قربون شما. برای بار دوم، ولی یه فرقی کرده. یه فرق نه، 2 تا فرق کرده. یه فرق خیلی بزرگ اتفاق افتاده. آره. نه 2 تاش بزرگه. این گفتگو برای اینکه بدونید شما هم 2 تا فرق بزرگ داره. یکی این که شما شمع سی رو فوت کردی و دیگه الان پیر به حساب میای، دیگه نمیتونی راجع به سن و سال من صحبت بکنین چون احتمالاً فردا خودت هم کمر درد میگیری. و دو این که این دفعه کمی چالش هم دارم سر ویدیویی که ضبط کرده بودی که احتمالاً میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم، راجع به اقتصاد توجه. من دیدم ویدیویی که منتشر کرده بودی رو و خب ظاهرش در رابطه با تولید محتواست، ولی زیرش داری راجع به موضوع بزرگتر هم صحبت میکنی که دنیایی که ما داریم توی زندگی میکنیم یک منبع محدود داره به اسم توجه که آدم‌ها، برندها، کسب و کارها، اینفلوئنسرها، پلتفرم‌ها همه دارن برای تصاحب بخشی از این منبع تلاش میکنن. و تو یه قدم جلوتر رفتی توی اون ویدیو و میگی صرف گرفتن این توجه به عنوان ارزی که الان ما داریم مبادلش میکنیم، مهمترین ارز موجودی که ما الان داریم مبادلش میکنیم، صرف گرفتن این توجه ارزش نداره. این که با اون توجه که گرفتیم میخوایم چه بکنیم؟ هدایتش بکنیم به سمت یک برندی، محصولی. در نهایت منجر به یک معامله باید بشه که استعارت از این ماجرا اینه که یکی وسط بازار ایستاده داره داد میزنه که توجه جلب بکنه. هندونه هم دستشه، داد زدنه میشه محتوا و مارکتینگ، هندونه میشه محصول، برند و محصول. آره، که اون توجه رو باید منتقل بکنه. اگه این مدلی که مطرح کردی رو که میخوام ازت بازش بکنی اول، بعد من میرم سراغ چالش‌های ذهنیم، یه بخشیش هم فلسفیه. اگه این مدل رو جدی بگیریم، برای من یه انبوهی سوال به وجود میاد، چون دیگه بعدش راجع به این صحبت نمی کنیم که خب چجوری ریلز درست کنیم که خوب باشه، چجوری ویو بگیریم با محتوامون. داریم درباره این حرف میزنیم که در جهانی که توجه تبدیل به یک دارایی اقتصادی شده، سوالات اینه که چه بلایی سر کار میاد، سر خلاقیت میاد، سر هویت میاد. اینا برام مسئله است. سر اعتماد میاد، سر رابطه ما با خودمون اصلا میاد. اساسا سوالم اینه که از اینجا شروع میکنم که مبحث تو کامل باز بکنی، یه مقداری بریم درش عمیق‌تر بشیم که وقتی میگی پول محصول توجهه، این رو به عنوان استعاره میگی یا واقعا معتقدی در اقتصاد امروز تقریبا هر درآمدی نهایتاً تابعی از توجهه؟ خب برای این قضیه من اول دوباره باز همون مثال اقتصاد توجه اینا رو اصلا باز کن. از اینجا شروع کردم که مبحثاتو باز کنی، مخاطبم بدونه، براتونم جذاب خواهد بود، به ویژه اگر قصد تولید محتوا دارید. خیلی ممنون. اولا بگم خیلی از چیزایی که من دارم میگم با این دید من دارم میگم که خود من یک مسیری 5 ساله به عنوان محتواساز داشتم، حالا توی یوتیوب بیشتر، و من خیلی اشتباه انجام دادم، خیلی زمانمو هدر دادم
و چه هدف اون ویدئویی که ساختم، چه هدف این صحبتی که با هم دیگه داریم. شاید چیزایی که میخوام بگم اصل کارش اینه که شما به چه روش‌هایی اگر که قصد انجام دادن یه کار جدی توی فضای مجازی دارین. منظور من از کار جدی چیه؟ منظور من از کار جدی نیست که شما تولید محتوا کنین که تولید محتوا کنین. بعضی میگن آقا ما دوست داریم همینطوری تولید محتوا کنیم، حال میکنیم، مثلا دارم از خیابون رد میشم دوست دارم از این گله عکس بگیرم. اینو ما کاری نداریم. منتها اگر یک قصد مشخصی توی فضای مجازی دارین که این میشه آقا من بخوام یک پیجو رشد بدم بیارم بالا، یا بخوام یه برند بسازم، یا اصلا بخوام چیزی بفروشم، شما اون اصول اولیه‌ای که باید بدونین چه چیزاییه که الکی زمان و انرژی خودتون رو هدر ندین. این چیز اصلی که می‌خوایم بگیم اینه. حالا اولین بحثی که من مطرح می‌کنم اینه که توی جهان امروز بزرگترین ارزی که ما داریم که بین در واقع آدم‌ها داره جابجا میشه توجهه. همه فکر میکنن که پول اون ارزیه که بین ما آدم‌ها داره جابجا میشه، در صورتی که پول خودش محصول توجهه. حالا این یعنی چی؟ یعنی که اگر من از جلوی یک رستورانی دارم رد میشم و توجهم به تابلوی اون رستوران جلب میشه، اون رستوران تابلویی داره، این اولین قدمیه که اصلا من ممکن باشه از اون رستوران خرید کنم. یعنی شما به عنوان یک برند، به عنوان کسی که یک چیزی برای فروش داره یا برای عرضه داره که اون میتونه برند شما باشه، شما در مرحله اول باید توجه بگیری. حالا توجه بگیری با چه نوع توجهی بگیری خیلی با هم دیگه فرق میکنه. یعنی یه موقع هست که من میگم آقا من میخوام توجه بگیرم که این اصلا هوشمندانه نیست. یه موقع هست که من میخوام بگم آقا من توجه این انسانهای مشخص رو میخوام بگیرم. این اصلا یه بحث دیگه ای. جامعه هدف داری. یه جامعه هدف داری که اصلا درستش هم باید همین باشه. شما وقتی برای همه داری صحبت میکنی، برای هیچ کی داری صحبت نمیکنی. سر همین قضیه منتها ذات گرفتن این توجه ذاتیه که یکسانه. تو باید در مرحله اول توجه جلب کنی و بعد اون توجه رو هدایت کنی به سمتی که میخوای. یعنی کل فضای مجازی در واقع گرفتن و هدایت توجه هست. حالا من مثالی که برای این قضیه میزنم همون چیزی که خودت گفتی، میگم کل فضای مجازی شبیه یه آدمیه که یه دونه هندونه دستش گرفته، وسط یه بازاری واسطاده و داره داد میزنه. چی داره میگه؟ میگه آقا هندونه دارم، هندونه اعلا دارم. چرا داره داد میزنه؟ به این خاطر که یکی که مثلا 200 متر اون طرف تره هم صدای این رو بشنوه، توجهش به این جلب بشه. داد زدنش برای گرفتن توجهه. حالا با این توجهی که میگیره چیکار میکنه؟ توجه رو هدایت میکنه به اون هندونه‌ای که توی دستش داره، که حالا میشه برند یا محصولش. در کل فضای مجازی به نظر من اون هندونه برند یا محصول شماست که محصول شما در واقع اساره اون برند شما میشه که میتونی داشته باشی، میتونی نداشته باشی. منتها در نهایت برند شما اون هندونه شماست و توجهی که شما میگیری به واسطه داد زدن، که داد زدن میشه تولید محتوا و مارکتینگ، رو همه هدایت میکنن به سمت اون هندونه‌ای که دستشون داره. این میشه مثال کلی که در واقع اون استعاره کلی که ما داریم از این که اصلا چه خبره. به طور کلی فضای مجازی بازی گرفتن و هدایت توجه، هر کدوم از اینا کلی داستان توشه. حالا آدم ها توی فضای مجازی به 3 دسته تقسیم میشن. این 3 تا مشکل خیلی بزرگ دارن. دسته اول کسایی هستن که دارن داد میزنن ولی هندونه‌ای دستشون ندارن، که از نظر تو اینا از منظر اقتصادی دارن کاری نمیکنن ها؟ نه تنها دارن کاری نمیکنن بلکه غیر هوشمندانه ترین کار ممکنه دارن میکنن. به ضررشون تموم میشه. خیلی از اینا سود آورده مالی برای اینا نداره و خیلی هم به ضررشون تموم میشه. حالا چطوری؟ چون دارن زمان و انرژیشون رو هدر میدن. این مورد اوله. این چیز تازه ساده شه. مورد دوم کسیه که معروف میشه، نمیدونه چرا معروف شده، کلی یه سر داره هیت میگیره. حالا هیت هم اصلا نه، کلی خودش تحت فشار. اصلا مغز ما اینطوری طراحی نشده که یهو مثلا 1 میلیون نفر بیان. آخه از دریچه اقتصادی اگه بهش نگاه بکنیم، آره میفهمم که ممکنه ضرر بکنه، ولی خیلی برای سلامت روانشون تو این کارو میکنن. یه سری از یوزرهای محتوا و تولید کنندگانش واقعا ممکنه حتی نیاز مالی هم نداشته باشن، صرفا برای سلامت روانشون میکنن. یعنی بهشون کمک میکنه، به سلامت روانشون کمک میکنه که به اشتراک بذارن. دوباره به اون اول کار برمیگردیم. شما اگر آدمی باشی که بگی من این کار انجام میدم چون دوست دارم انجام بدم، آره اون مسئله اصلا هندونه در جریان اصلا من کلا این چیزا رو کاری ندارم. منتها این چیزایی که دارم میگم قوانین کلیه که شما باید حواست باشه اگه میخوای یک آورده هندونه‌شو خورد داده. آره آفرین. خب این از این.
دسته اول کسایی میشن که معروف میشن، داد میزنن ولی نمیدونن چرا معروف شدن. و یه چیز خیلی ساده هم هست، همه چیز اول با هندونه شروع میشه، بعد با داد زدن اگه میخوای هوشمندانه انجام بدی. چرا؟ چون اگه تو ارزش‌های برند خودتو نشناسی، تو نمیدونی با چه آدمی اصلا داری صحبت میکنی، سر کی داری داد میزنی، کدوم طرف داری داد میزنی. اگه صرفا اینه که فقط داد بزنم و فکر نکرده باشی به جنس توجهی که میگیری، چون کل پوینت اینه که شما توجه رو بگیری بعد هدایت کنی به سمت اون هندونه که میخوای دیگه. اگه به هندونه فکر نکرده باشی، همینطوری هر دفعه مثلا یه چیزی داد بزنی، خب توجهی هم که میگیری توجه شلخته‌ایه. این فانل توجه شما، قیف توجه شما رو دفعه پیش من تو صحبت می‌کردم، واقعا کلمات انگلیسی گفتیم، من این دفعه حواسم از کمتر استفاده. مخاطب پی کامنت گوشته بود که بله فیدبک ها رو حواسم چه مریتونه چرا این کارو داری می‌کنی. آقا این قیف توجه شما پر از نشتیه، توجهی که میگیری به سمت برند یا محصول هدایت نمیشه. منتها این دسته اول میشه. دسته اول کسایی که معروف میشن، داد میزنن، نمیدونن چرا معروف شدن، معروف شده طرف. این دسته اول. دسته دوم کسایی هستن که داد نمیزنن ولی هندونه دستشون دارن. این مثالش چی میشه؟ مثالش اکثر کسب و کارهایی میشه که یه کسب و کاری داره طرف، یعنی یه مغازه‌ای داره، یه برندی داره. شما وارد این داستان میشی، اون چرخ دنده هاش داره کار میکنه، اون تا جلوی چشم جامعه هدفش قرار نمیگیره. آفرین داره. این خیلی چیز مهمیه. من همیشه یه مثالی میزنم، میگم که مثلا شما فکر کنین، مثلا شما رفتی این لیوان رو خریدی، فرق این لیوان با بقیه لیوان هایی که در مارکت بوده فرق 0 و 1 از نظر کیفیتی نیست. یعنی این لیوان هم یک لیوانی، حالا ممکنه ظاهرش قشنگتر باشه، ممکنه سلیقه شما باشه، منتها فرق 0 و 1 نداره از نظر تکنولوژی با بقیه چیزایی که هستش. کسی که این لیوان رو به شما تونسته بفروشه، علاوه بر این که تونسته این لیوان رو بسازه، یعنی خود پروداکت داشته باشه، روی مارکتینگش هم کار کرده، جلوی چشم قرار داده. و عملا الان توی دنیای امروز یه اشتباه خیلی بزرگی که آدم‌ها دارن انجام میدن اینه که زمان خیلی زیادشون رو سر اون چیزا میذارن، سر هندونه میذارن، برند یا محصولشون میذارن، منتها داد نمیزنن. خب داد نزنی، خب بقیه از کجا بفهمن تو هستی؟ اگه داد نمیزنی، بیزنس شما با بیزنسی که 100 سال پیش بوده چه تفاوتی داره؟ 100 سال پیش هم یکی از جلوی مغازه شما رد میشد، تابلو رو میدید میومد تو، الان هم همینه. این میشه دسته دوم. من به نظرم بزرگترین بازنده‌های فضای مجازی در نهایت همین دسته دومن، کسایی که پتانسیل خیلی زیادی دارن منتها از این استفاده نمیکنن. دسته سوم که تعدادشون از همه بیشتره، کسایی که یه هندونه دستشون دارن، یه جورایی هم دارن داد میزنن، منتها نه اون هندونهشون هندونه خوبیه، نه اون داد زدنشون داد زدن درستیه. یعنی اولا به برند خودشون فکر نکردن. و یه چیز خیلی مهم دیگه هم هست آرش، مثلا بعضیا میگن آقا ما اصلا برند نداریم. من میگم همه برند دارن. ما منتها 2 مدل برند داریم، یا اینتنشناله، یا از قبل تو فکر کردی به این که ارزش‌های برندت چیه، کلید واژه‌اش چیه که بیای اونا رو داد بزنی، یا اینکه فکر نکردی. در نهایت اسم شما وقتی میاد یک سری از کلید واژه‌ها هست که آدما به اونا فکر میکنن. مثلا ممکنه چه میدونم اگه فکر نشده باشم ارگانیک یه سری برچسب‌ها روت هست دیگه. آره اون میشه غیر عمدی. مثلا الان شما که به برندت فکر کردی، زمانی که مثلا من به پادکست فیوز فکر میکنم یا به آرش فکر میکنم، کلمه پادکست تو ذهنم میاد، کلمه مثلا مکالمات مثلا انتقادی عمیق مثلا به ذهنم میاد، یوتیوب به ذهنم میاد، این چیزا به ذهنم میاد. منتها اگه شما به فکر اینا نبوده باشی، یه سری کانسپتایی که شما از قبل بهش فکر نکردی تو ذهن آدما میاد که این اصلا شما نمیخوای این اتفاق بیفته. یعنی شما معروف میشی به چیزی که اصلا دوست نداشتی معروف بشی براش. اصلا میفته توی دام عجیبی هم میفته که مجبور میشه اگه ببینی توجه داره به خاطر اون جلب میشه همون رو ادامه بدی. آفرین. مسیرت عوض میشه. اونطوری که تو بنده توجه میشی، توجه ابزار تو نمیشه برای اینکه بخوای کاری انجام بدی. خب این از این. دسته سوم کسایی که اون هندونه دستشون برندشون برند فکر شده نیست و داد زدنشون داد زدن درستی نیست. مثلا هندونه خراب داره و داره داد میزنه خربوزه دارم. خب واقعا آره همینه. آره استعاره رو گرفتی. آره واقعا همینه. داستانش هم خیلی این مدلی هست. یا مثلا بعد طرف محصولش مثلا داره برندش هندونه است و محصولش آب مثلا خربوزه است. محصولش هیچ ربطی به اون کلید واژه برندش نداره. خب اون نوع توجهی هم که شما میگیری از اون سر تونل میگم
قیف توجه شما وارد میشه، ولی به برند و محصول شما درست حسابی ختم نمیشه. این میشه در واقع مثال کلی و 3 مدل آدمی که ما داریم. تا اینجا اگه سوالی داری من بگم. تو این قیف اعتماد کجاش میذاری؟ چون توی این قیفی که داری بر من توضیح میدی میشه به این نتیجه رسید که خیلی سریع توجه به تنهایی کافی نیست. چون اگه حرفم اینه که دارایی اصلی این وسط توجه یا اعتماده، چون مگه 1 میلیون نفر توجه داشته باشن ولی هیچ کس به من اعتماد نداشته باشه، اصل دارایی ارزشمندی دارم من الان؟ نه این دقیقا همون کسی میشه که به برندش فکر نکرده. چون وقتی میگی برند یعنی چی؟ برند در واقع اون چیزی هستش که شما به ذهن آدما میای به واسطش. و برند با اعتماد اون قدری، به خصوص اگه کار درست حسابی میخوای انجام بدی، اصلا سوخت اون برند شما اعتماده. بازی فضای مجازی، من همیشه میگم بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویو نیست، بازی ساختن برند اعتماد به واسطه گرفتن ویو. حالا اینو من برات باز کنم که چرا بدترین کاری که شما میتونی انجام بدی اینه که اعتماد رو از بین ببری. دوباره همون قیف محتوایی رو ما در نظر بگیریم، از سر این قیف توجه واردش میشه. هدفتون اینه که تهش به برند یا محصول شما برسه، یا کلید واژه‌های برند شما دیده بشه، یا محصول شما فروخته بشه. این از این. حالا داستان خیلی مهم اینه که شما به خصوص پرسونال برند ها 2 تا شکل متفاوت میتونن داشته باشن. بعضی میتونن کارشناس باشن. کارشناس یعنی چی؟ یعنی آقا من یه کاری از قبل انجام دادم، من یک تخصصی دارم، من بلدم به شما کمک کنم که شما اگر اون مشکل رو داری برای شما حل کنم. تخصص من میتونه از شما یک مشکلی حل کنه. مثل یه معلمی که میاد یه چیزی یاد میده، یا آقا ببین مسیری که داری میری من قبلا انجام دادم. اوکی؟ و این یه بانکی داره، بانک اعتبار داره، باید اینو پر کنه. یعنی چی؟ یعنی باید نشون بده که آقا من این چیزی که میگم به شما رو من خودم انجام دادم. دومین حالی که پرسونال برند میتونن داشته باشن دانش آموزه. یعنی چی؟ یعنی میگه آقا تو من یه مهارتی رو دارم یاد میگیرم، یه چیزی رو دارم یاد میگیرم. اون اعتباری که شما داری دیگه اینترست بانکه. یعنی در واقع اون بانکی که داری، بانک اینه که شما چقدر هیجان زده هستی اون رو یاد بگیری. اعتبار نیست. تو نمیگی من اعتبار دارم، دروغ نمیگی. میگه آقا ببین نکن، من این مسیر رو دارم میرم، شما اگه آدمی هستی که این مسیر رو داری میری، من به جای شما خیلی چیزا رو میتونم امتحان کنم. مشکل جایی به وجود میاد که کسی که دانش آموزه میاد ادای چی رو در میاره؟ ادای کارشناس رو در میاره. یعنی آقا تو یه کاری انجام ندادی، اصلا اعتبارشو نداری، میای دروغ میگی. و اعتبار یه داستانی که داره اینه که اعتبار به محض اینکه از بین بره دیگه از بین رفته. من پیشنهادی که به همه کسایی که دارم، حالا چه برند دارن چه مثلا پرسونال برند میخوان درست کنن، میگم آقا آتنتیک باشین، واقعی باشین. از واقعی بودن میشه پول در آورد. شما میخوای پول در بیاری، اولا که برای پول در آوردن عجله نکن، چون خیلی وقتا شما اون بانک اعتبارتون پر نیست، باید بانک اعتبارتو پر کنی. اگه هنوز کاری در دنیای واقعی انجام ندادی، برو انجام بده، بعد بیا راجع بهش صحبت کن. مثلا من الان دارم راجع به محتوا با شما صحبت میکنم، محتوا تولید کردم دیگه برام. من 5 سال محتوا تولید کردم که دارم میام. نشوناشم برو تو یوتیوب، همه این داستانا هست. من مثلا توی بین کانتنت ها میبینم مثلا آدمای مطرح هم میبینم که مدعی هستن که بیزنس کوچن در صورتی که اینفلوئنسرن. دقیقاً درست. یعنی فقط مارکتینگ. یعنی رسما اینفلوئنسر، طرف مثلا تولید کننده محتواست، نه بیزنس کوچ نیست. ولی اینطور وانمود میکنه و خب احتمالاً اگه کسی وارد اون مرحله نیاز به اعتماد بشه اونجا شکست خواهد خورد. حرفت ادامه داره؟ یه چیزی بگم داخل پرانتز راجع به همین آدما. حالا اگه کسی هستین که میخواین چه میدونم به نوعی اون سناریوی کارشناس و اینا رو بازی کنین، بدونین که چرا دروغ گفتن، چرا نباید دروغ بگی به خاطر خودت. چون شما پول اصلی رو از ریتنشنه که در میاری، از اینه که مخاطب با شما همراه شما باشه در میاری. یعنی چی؟ یعنی طرف میاد پیش شما یک مشکل واقعی اگه از این آدم حل کنی، اگه واقعا دانش شما باعث بشه که این آدم واقعا یه چیز بهش اضافه بشه تو زندگیش، این آدم 2 روز دیگه اگه شما محصول دیگه هم داشته باشی میاد از شما میخره. منتها اگه شما اعتماد از بین ببری، ادای چیزی رو در بیاری که نیستی، خب چه اتفاقی میفته؟ طرف یه بار میاد باشه، یه بار از این پول گرفتی، کلی هم چه میدونم فوش و فلان پشت سرته چون نتیجه نگرفته طرف، و بعد دیگه هم از تو هیچ وقت خرید نمیکنه. منتها میگم بازی اینه شما از ریتنشن بتونی پول بگیری. ریتنشن همراهی میتونی پول بگیری. یه جمله تو حرفات گفتی
الان که اگه تولید محتوا نمی‌کنی انگار داری مثل 100 سال پیش زندگی می‌کنی. این ادعای بزرگی ها. توی ویدیو هم اینو بیان کرده بودی. فکر می‌کنم گفته بودی که بزرگترین بازنده های فضای مجازی بشون و مقایسهشون میکنی با کسب و کاری که 100 سال پیش کار میکرده. اینجا حس میکنم ممکنه یه سوگیری طبیعی هم به وجود بیاد از این جهت که خودت تولید کننده محتوایی از این دریچه بهش نگاه میکنیم. چون سوالم اینه که واقعا هر کسب و کاری باید تبدیل به یک مدیا کمپانی بشه؟ یعنی کسب و کارهای وجود ندارن که سرمایه گذاری روی محصولشون، روی شکل توزیعشون، روی تجربه مشتری، شبکه فروششون، تبلیغات سنتی حتی براشون ارزش بیشتری بتونه تولید کنه. کسب و کارهای موجوده که بتونه این کار بکنه. مرز این نگاهت کجاست؟ اوکی. خب برای اینکه این سوالو جواب بدیم ما باید به اسکیل بیزنس هم نگاه کنیم. به قول شما بعضی از بیزنس ها هستن که اصلا ذاتش این مدلی نیست. منتها ته شما هر مدل بیزنسی هم که هستی، یادت ساقی‌ها افتاده؟ چرا؟ ساقی‌ها باید سینه به سینه تبلیغ تو ایران دیگه، بیرون ایران که نه بیرون ایران که عجب مثالی زدی بابا. من گفتم شرکت‌های بزرگو میگی. نه ولی بذار کسب و کارهای کوچیکی هم نیست قربونت برم، کلی پول جابجا میشه. خب ولی خب ما مسئولیت نداریم که برای ساقی‌ها اینجا چیزاشو پیشنهاد داشته باشیم. آقا نه، ولی من کل حرفم اینه که تولید محتوا وقتی ما میگیم تولید محتوا منظور ما چیه؟ مثلا تولید محتوا اینه که تو ریلز بسازی، بیای مثلا محصولتو مثلا از بالای مثلا دیوار بزنی زمین و این که نیست که صرفا. شما تولید محتوا توی لینکدین درست حسابی هم بخوای متن بنویسی، راجع به تجربه کاری خود بگی، پرسونال برندتو بسازی. مثلا لینکدین مارکتینگ خودش ماجرا داره. اینا تولید محتواست دیگه. تولید محتوا که صرفا این نیست که شما ریلز اینستاگرام بسازی. که من یه اینفلوئنسر لینکدین عملاً توی برنامه داشتم، صدف صادقی عزیز، که پیشنهاد میکنم حتما اون اپیزود رو ببینید. راجع به لینکدین اتفاقا خیلی باهاش صحبت کردم که چرا مخاطب نمیاد سمت لینکدین، فضا توی لینکدین چجوریه و اینا. لینکدین به نظر میاد شبکه اجتماعی که خیلی کم بهش متوجه کردیم و امیدوارم به آخر عاقبت اینستاگرام دوچار نشه چون داره میره به اون سمت. خب میگفتیم. خب کل حرفی که من دارم میزنم اینه که شما فارغ از نوع بیزنسی که داری، که حالا بعضیش بیزنس‌های جدی‌تریه، بیزنس‌هایی که اصلا اسکیلش متفاوته، منتها شما بازی توجه رو باید بلد باشی. شما تولید محتوای لینکدین، تولید محتوای درست حسابی، مقاله نوشتن توی لینکدین، از تجربیاتت گفتن توی لینکدین یا هر پلتفرم دیگه، حالا توییتر، هر چیز دیگه‌ای، اینها هم تولید محتوا هستن. تولید محتوا فقط اینستاگرام نیست، فقط مثلا یوتیوب نیست. سر همین داستان من به نظرم همه آدم‌ها تا حدی این بازی فضای مجازی، بازی توجه رو باید متوجه بشن که چطوری داره کار میکنه. همین الان شرکت‌های بزرگی که چه میدونم سی او شون پرسونال برند داره، خیلی دارن بیشتر میفروشن به نسبت شرکت‌هایی که همون مثلا حد هستن. حالا کلی ما کسب و کار داریم که اینها اصلا ذاتاً اینطوری نیستش که مخاطبش عام مردم باشه. قاعدتاً عام مردم نیست. منتها در نهایت اینا یه سری مشتری‌هایی دارن که گفتم اول جلب توجه کدوم عده تو داری جلب توجه میکنی، کدوم عده رو داری توجهشون رو میگیری. یک آدم‌هایی هستن که شما باید توجهشون رو بگیری. حالا اون آدم‌ها رو هر جایی میتونی پیدا کنی در دنیای دیجیتال و بتونی با یک محتوایی به هر شکلی صداتو به اونا برسونی، خودتو به اونا بشناسی، این میشه تولید محتوا. منتها خب برای اکثر بیزنس‌ها اینطوری نیست که اکثر بیزنس‌ها نیاز به این دارن که حالا یک بستری باشه که بتونن محصولشون رو ارائه بدن. خیلیاشون مثلا اینستاگرام، خیلیاشون یوتیوب و حالا شکل‌های دیگه. حالا من یه چیزو بگم، در واقع جزء بیس ها بود که من توضیح ندادم. به نظرم اینو بگم خیلی بهتر مخاطب شما منظور ما رو متوجه میشه. بگو اصلا، چون ممکنه چیزایی تو ذهنت باشه که من جزء اون دسته از سوالاتی باشه که تو ذهنم به وجود اومده جلوگیری می‌کنه. هر کجا هر سوالی تو ذهنت بود از من بپرس. ببین من به نظرم بزرگترین سوء تفاهمی که توی فضای مجازی هست اینه که فکر کنید بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویوه. اصلاً بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویو نیست. این چیزی که میگم به این معنی نیست که گرفتن ویو بده. به این معنی است که اگر هدف شما از تولید محتوا کردن گرفتن ویو، ذاتاً باید بازی رو اشتباه بازی میکنی. بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویو نیست، بازی ساختن برند به واسطه گرفتن ویوه. حالا این یعنی چی؟ ما هر ویویی که میگیریم 2 تا ساید اصلی داره. اولی تعداد اون چیزی که همه دنبالشن. آقا من ویدیوم مثلا 2 میلیون ویو گرفت. دومی کیفیت ویوه.
کیفیت ویو با تعداد ویو خیلی از هم دیگه متفاوته و شما همیشه اولویتتون باید کیفیت ویو باشه. حالا کیفیت تعداد که مشخصه، تعداد همه دنبال اینن تعداد بره بالا. کیفیت ویو باشه مشخص میشه. کیفیت ویو به تعداد کلید واژه‌های برند شما که در اون محتوا بوده بستگی داره. حالا یعنی چی؟ سختش نکنیم. یعنی چی؟ چون فکر کنم من یه معلم زبان انگلیسی ام، میام چی میگم؟ میگم من زبان انگلیسی رو به بزرگسالان درس میدم، مکالمه درس میدم و ایرانیای بیرون از ایران. اینا کلید واژه‌های برند منه. و میگم استمرارم باید حتما داشته باشه. اوکی؟ این از کلید واژه برند من. حالا فکر کن من یک محتوایی میسازم که این 4 تا رو به شکلی نشون میدم. یعنی به صورت یا ضمنی یا به صورت مستقیم میگم که آقا من این کارو دارم انجام میدم. این ویدیو اگر که مخاطب بگیره، اگر که در واقع توجه بگیره، تعداد بگیره، اون موقع این کیفیت داره، چون جنس توجهی که من دارم میگیرم همراستاست با اون هندونه‌ای که من تو دستم دارم. غیر این باشه که هدر رفته رسما دیگه. آفرین. من همینه، کل حرفم همینه. من میگم ما 2 مدل ویو داریم توی اینستاگرام، توی کلا فضای مجازی. ویو اول ویو هدایت شده است، ویویی که شما فکر کردی توجه چه آدمایی رو میخوای بگیری، کلید واژه‌های برندت توی اون محتوا قرار دادی و بعد به این فکر کردی حالا من تعداد چقدر بگیرم و تو معروف شدی به چیزی که معروف میخواستی بشی و توجهی هم که گرفتی هدایت کردی به اون برند یا محصولی که داری. یعنی به واسطه گرفتن توجه تو آروم آروم برند تو ساختی. بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویو نیست، بازی ساختن برند به واسطه گرفتن ویو. نوع دوم ویویی که ما داریم ویو ویستد، ویو در واقع ویویی که هدر رفته. هر ویویی که شما بگیری که باعث نشه برند یا محصول شما دیده بشه، یعنی باعث بشه برندسازی اتفاق بیفته، نه اگه محصولی داری محصولت فروخته بشه. و توی اینستاگرام پر از این مدل ویو ها، به خصوص اینها خیلی جنبه عمومی هم داره. حالا باور نمیشه در طول حالا این پروسه ساختن همین ویدئویی که ما داشتیم انجام میدادیم، اینقدر من پیام گرفتم توی اینستاگرام آرش، پیجای مثلا 300,000 تایی 500,000 تایی، باورت نمیشه یه دونه پیج بهم پیام داده بود 1.7 میلیون فالوور داشت توی اینستاگرام. ویدیوهاش هم همه میلیونی ها، نه اینکه مثلا بگی پیج قدیمی بوده. هر ویدیویی میذاش 1 میلیون ویو رو حتما میخواد. بعد میگفت درآمد من نزدیک به صفره. حالا ممکنه بعضی‌ها بشنن میگن یعنی چی، مگه میشه مثلا یه پیج 500,000 تا 1 میلیون فالوور داشته باشه درآمدش نزدیک به صفر باشه؟ بله واقعا به سادگی میشه این اتفاق بیفته. اگه محتوایی که شما اون کیفیت در واقع ویویی که داری میگیری کیفیت پایینی باشه، مثلا تو بیای جلوی دوربین سخن بزرگان بگی، آهنگ غمگینم بذاری، مثلا ویو بگیر. خب یعنی چی؟ سیاه‌سفیدش هم بود. سیاه‌سفید خب یعنی چی؟ مثلا همین تیکه گفتگو در میارن سیاه‌سفید میکنن. نه گفتگو قبلیمون در آورده بودن سیاه‌سفید. نه اونا باز کلید واژه‌های مثلا من واقعا دارم سوال می‌کنم، حواسم هست. اونا جملات قصاری گفته بودی. حواسم باشه وسطاش بگم. حالا اینو من جلوتر توی کلیپینگو که دارم توضیح میدم میگم که اتفاقا این چیزا چقدر مهمه. آخرش فاز قصه برمی‌داریم. آره اون چیزا رو میگم. منتها در کل شما اگه محتوای عمومی داری میذاری بدون که داری سریع نتیجه میگیری، منتها اون سریع نتیجه گرفتن شما برای شما هزینه داره. شما دو روز دیگه تبلیغ بخوای بگیری، هزینه تبلیغی که میگیری خیلی کمتر از چیزی که فکر میکنی. یه پیج 200,000 تایی که داره کار تخصصی انجام میده، مثلا چه میدونم یه محصول مشخص، این پیجای بانه و اینا هستن از لب مرز محصول، تو اگه بدونی اونا چقدر درآمد دارن اصلا باورت نمیشه. بزرگترین برنده های فضای مجازی کسایی که اون هندونه رو دارن و بعد میان روی داد زدن سرمایه گذاری میکنن. یعنی یه شرکتی داره، یه چیزی داره. برنده های این فرایندی که داری میگی یه باباییه که هندونه رو داره، اتفاقا فریادم میزنه، توجه هم جلب میکنه. مدلی هم که این توجه رو جلب میکنه کوبوندن همون هندونه تو سرش شد. محصولی که ارائه میده تبریک تولد. آره. حالا بابا اون عجب چیزی گفتی. نه اون اصلا منظورم میگم که ببین دقت بکنید. هندونه به هیچ عنوان اون هندونه‌ای که طرف میکوبه تو سرش منظورم. اینو دارم میگم که دفعه بعد میخوای انتخاب بکنی برای برند چیزی حواست به قاسم قنبری هم باشه. یه هندونه میاری وسط اسمشو میدونی یعنی واقعا شما باید 10 60 باشی اسم اینو. خب حالا
آقا این از اینو خلاصه. نه این هندونه ما اصلا هندونه نیست. حالا این هندونه هم بگم من چرا اصلا هندونه گذاشتم. من یه روز اشتباه کردی هندونه گذاشتی، رهات نمی‌کنم دیگه. خب با من اومدم خونه می‌خواستم این ویدیو رو بگیرم بذارم، بعد هیچ میوه‌ای نداشتیم تو خونمون، هندونه داشتیم، هندونه رو برداشتم. قاسمو دیده بودی یا نه؟ ندیده بودم به خدا. اسمشو نمی‌دونم، دیده بودم اسمشو نمی‌دونستم. منتها حالا کل حرفی که من میخوام بزنم اینه که شما به نسبت اینکه شما محتوای عمومی میذاری و توجه خیلی زیادی میگیری و خوشحال میشی، به همون اندازه باید انتظار داشته باشی که بعدن این آورده خیلی کمتری هم برای شما داشته باشه. منتها زمانی که شما یک کار تخصصی انجام میدی و یکم صبر میکنی و به برندت فکر میکنی، جامعه هدفت هم مشخصه، چارچوب‌مندتره دیگه. نوع اصلا همه چیز تک انسجامی میگیره، تولید محتوات، مخاطبت، اصلا فلسفه فکری خودت. منتها من دارم میگم اکثر آدم‌ها با محتوای عمومی دارن زمان و انرژی خودشون رو هدر میدن. این به این معنی نیست که محتوای اینترتینمنت ارزشمند نیست، خیلی هم ارزشمنده، هر کسی هم داره انجام میده. کلی از کسا هستن محتوای اینترتینمنت دارن انجام میدن، به این هندونه دستشون فکر کردن و نتیجه خیلی خوبی هم دارن میگیرن، اصلا به این معنی نیست. منتها زمانی که شما کار عمومی داری انجام میدی، بدون که اون آورده‌ای هم که برای تو قرار داشته باشه اونجا قرار هزینه‌شو بدی، خیلی کمتر از چیزی که تو فکر می‌کنی. و یه سوء تفاهمی هست کلا، چون محتوای عمومی بیشتر دیده میشه، آدما فکر میکنن آها این آدمان که بیشترین درآمدو دارن، در صورتی که شما اگه بفهمی یه کسی که محصول تخصصی داره اونقدر هم شما شاید نشناسیش، این توی نیش خودش فقط آدم معروفیه، مثلا اگه بتونه مشکل حل بکنه که دیگه خیلی وحشتناکتر میشه. یعنی اگه بتونه محصولی ارائه بده با اون توجهی که میگیره که بتونه مشکلی رو از کسی حل بکنه، قطعاً اون میزان درآمدی که حتی به واسطه دیده ویو کمتر هم میتونه داشته باشه خیلی بیشتر. اینا تولید کننده محتوا هم کسی باشه قاعدتاً، البته اگه تو پلتفرمی که از خود محتوا پول در میاره اگه تولید کننده بوده باشه، احتمالاً با این برخورد کرده که محتوا شما هر چقدر تخصصی تره، هر چقدر عمیق تره، اون پلتفرم هم شناسایی میکنه که جامعه هدف این کی میتونه باشه و من چه تبلیغاتی رو میتونم مقابلش قرار بدم و به واسطه همین ریونیوش به ازای هر 1000 بازدید به عنوان مثال توی خود یوتیوب متفاوته. یعنی شما محتوای عمومی اگر تولید بکنی، محتوا خیلی عمومی باشه، با محتوای تخصصی ریونیوش فرق میکنه. پولی که میده به ازای هر 1000 تا بازدید میده فرق میکنه. یه لبخندی زدی حالا بعداً من لبخند زدم، من انتقاد داشتم به حرفی که زدی. ببین داستانش اینه که مثلا ما که مثلا کارمون یوتیوبه، بعضی وقتا آرش یه سری آدم‌ها یه سوالایی از تو میپرسن، به محض اینکه میپرسن تو متوجه میشی که این آدم این کاره نیست. برای من میدونی چه؟ یکی بیاد به من بگه آقا این یوتیوب چقدر پول میده. به محض اینکه میگه یوتیوب چقدر پول میده، من میفهمم که این آدم اصلا متوجه بازی. انتقاد به حرف من داشتی، انتقاد به حرف من نیست. نه دیگه، نه انتقاد به حرف تو نیست، تو ریونیو رو گفتی. آره خیلی اینجوری فکر می‌کنم که ما چی تولید بکنیم که بیشتر در بیاره و اصلا المان‌های متعددی است که تاثیرگذاره در این که شما چقدر طول ویدیوت مهمه، دیوریشن، اوریج ویدیو دیوریشنت مهمه، میزان تخصصی بودن کانتنتت مهمه، چقدر نگهشون می‌داری مهمه، خیلی خیلی مسائل مهمه. من می‌خواستم بگم که چرا دوباره به اون جمله اول من برگردیم که گفتم بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویو نیست، بازی ساختن برند به واسطه گرفتن ویو. یه مثال شخصی میخوام برای شما بزنم که شما متوجه بشی که چرا حتی پلتفرمی مثل یوتیوب هم تهش برای برندسازی میتونه باشه. در نهایت یوتیوب خب تفاوتی که به نسبت اینستاگرام یا پلتفرم‌های دیگه داره اینه که به نسبت شما ویویی که میگیری به شما پول میده. که حالا اینکه ما ایرانی‌ها چطور پول میگیریم که اصلا این اصلا یه بحث دیگه ایه که خیلی میشه صحبت کرد. چقدرش ویست میشه تا برسه دست ما. آره. این اصلا این بحثش به کنار. حالا من چند تا ویدیو تو اینستاگرام درست کرده بودم، اینا رو خیلی صادقانه توضیح داده بودم که اصلا چطوریه. منتها البته برای بچهای داخل دیگه، ما که درگیر این مسئله الان نیستیم، بیرونی. من خیلی غم انگیزه که بچهای داخل ایران واقعا دیگه نه بر ما کمتریم. ما مخاطبمون داخل ایران خیلیاشون باشه، ولی حداقل اون مبلغی که ما میدونم از اون مرحله میخوای رد شی که به هر حال مخاطب ما داخل ایرانه، این اصلا اد بهش نمایش داده نمیشه، شناسایی میشه اگر با وی پی میفهمم چی داری میگی. ولی همون مبلغی که در انتها جمع میشه، یعنی ما تقریبا، من فکر میکنم ما 40%
درآمدمون رو فکر میکنم توی 2 سال گذشته واسطه اینکه گوگل دقیق تر شناسایی میکنه آی پی رو از دست دادیم. ولی خب یه نقدم به این وارده که ما این درآمد رو درست از دست دادیم. یعنی اگه از نگاه پلتفرم این ماجرا نگاه بکنی، اون محصول نمیتونه بفروشه ها وقتی داره به ما اد نشون میده، وقتی مخاطب توی ایران داره با وی پی ان نگاه میکنه. آره اینم میگم یه چیزی که بخوایم راجعش یعنی چون ما باز یه سری مخاطبا داریم بیرون ایرانن، خب یه سری‌ها داخل ایرانن. خب اون که بیرون ایرانه که آی پیش بیرون ایرانه. چیزی که شما میگی درسته، کلیت چیزی که داری شما میگی درسته. منتها میگم مثلا خیلی اصلا صحبت این هست که آقا اصلا پولی که الان به یوتیوبرای ایرانی دارن میدن، آیا این اصلا چه جوریه داستانش؟ چرا؟ چون که در نهایت چطوری داره پول میده؟ طرف یه دونه تولید کننده محتواست مثل من، یه کسی هستش که داره تو زنجان داره اینو میبینه وی پی ان آلمان استفاده کرده و ادورتایزمنت مال آلمان و اصلا عملاً تبلیغی جلو او قرار میگیره که اون تبلیغ هم از طرف کسی که هزینه کرده این تبلیغ رو بکنه هدر میره. ولی خب واقعیت اینه که این دید ایجاد میشه. اینو بذار راجبش همینجا یه کوچیکی صحبت بکنیم، برای مخاطبم خوبه، به ویژه اگر میخواد تولید محتوا کنه، چون این مسئله بیان میشه. مثلا بحثشو پیش کشیدم برای همین که صادقانه هم راجبش صحبت بکنیم. بعد قطع شدن اینترنت تو ایران یه سریا با این استدلال اومدن جلو که خب اینا که تولید محتوا میکنن که اصلا پولشون رو اینجوری در میارن و این همش تقلبه، عملا داره وی پی ان استفاده میکنه یوزر و تبلیغ نمایش داده میشه. و این اولین نقد به من و شما تولید کننده محتوا بر نمیگرده، به اونی برمیگرده که پلتفرم رو فیلتر کرده، تو سیاست خارجی ارتباط نداره، جامعهش به کشور به بانک‌های بین‌المللی دسترسی نداره که بتونه خرید بکنه، برند بین‌المللی تو کشور ما نیست. یعنی اصلا به عهده تولید کننده محتوا نیست. این ظلمی است که به تولید کننده محتوا هم میشه که در موقعیتی داره کار میکنه که هیچ از کسی که بیرون از ایران داره به زبان دیگه ای کار میکنه عقبه. آره. یعنی این مسئله رو همیشه تولید کننده محتوا ایرانی دارن. حالا داشتیم اینم که میگفتی اون درآمده هم که جمع میشه، باز در انتها فرقی که بین خودم و تو و بچه‌های داخل الان گذاشتم اینه که ما نیاز اینجا چون بیرون از ایران زندگی میکنیم نیاز به ارتباط با MCN نداریم، ولی بچه‌هایی که تو ایران کار میکنن دغدغه این رو دارن که کانالشون رو سپردن دست MCN اختیارش و یه بخشی از درآمدشون رو از دست میدن. ممکنه ویدیوهاشون یعنی برخلاف میل خودشون حذف بشه از توی چنلشون و این اتفاقا غم انگیزه و امیدوارم هر چه سریعتر این مسئله رفشه، هم پلتفرم رفع فیلتر شه، هم پرداخت بین‌المللی تو ایران باشه. خب گفتی بود مثلا راجع به یوتیوب که واقعا اصلا ما میتونیم یه جلسه دیگه بشینیم کامل صحبت کنیم. دلم خیلی میخواد صحبت بکنیم که مخاطب متوجه این بشه که محتوا چه شکلی دستش میرسه. من وظیفه خودم میدونم من آقا یه سری چیزا که واقعی هست رو بگم که آدم‌ها بدونن که آقا مثلا راجع به یوتیوب چه جوری. اولیش کاهش درآمد یوتیوبر است که آقا میگه آقا واقعا کاهش درآمد یوتیوبرها داره کمتر میشه. یعنی هر کسی ایرانیا، من با هر کسی که صحبت کردم که داشبوردش رو بررسی کردیم مثلا توی یه سال گذشته، با یک شیب ملایمی داره کمتر میشه. به خاطر اینکه وی پی ان ها رو بیشتر میشناسه و وی پی ان هایی هم که داره داخل استفاده میشه عملا وی پی ان درست حسابی نیست. خود منتها سر یوتیوبرای ایرانی یه سری علاوه بر این چیزایی که شما گفتی یه سری فشارهای دیگه هم روی اینا هست که به نظر من اینا مظلوم دارن واقع میشن. اولیش اینه که یوتیوبر ایرانی درآمد برندیل نداره. بله شما الان مثلا پیج من 220,000 تا مثلا سابسکرایبر داره. همین پیج اگه به زبان انگلیسی بود من درآمدی که از برندیل داشتم 2 برابر درآمد رونیو بود. خیلی باید بیشتر از این حرفا میشد. منتها شما کدوم شرکت ایرانی میاد با ما کار کنه؟ خارجی میاد با ما کار کنه؟ ایرانی هم نمیاد کار بکنه. اصلا ایرانی فرهنگ از جا نیفتاده. نه تنها فرهنگ جا نیفتاده، یه ممنوعیت هایی هم هست برای اینکه برندها با یوتیوبرها کار بکنن که تبلیغاتشون توی پلتفرمی پخش بکنن که اون پلتفرم فیلتره. ولی از این نظر هم در واقع این بچه‌ها در واقع این سختی‌ها رو دارن. منتها من یه چیزی بگم، ولی کماکان اینم در نظر بگیریم که کماکان میارزه. بله کماکان چون به دلار به ویژه اگر توی ایران زندگی میکنن، اگر به دلار در میارن، حتی فقط اگر درآمدشون از چنلشون باشه یعنی از ویدیو باشه، باز هم به صرف است به واسطه اتفاقاتی که بر ریال افتاده تو ایران. خب درسته. حالا به قول شما که آره بر باعث و بانی این قضیه اصلا لعنت، یعنی اصلا یه پله قبل‌تر رو ما باید بررسی کنیم که همه این داستانا از اون داستان میاد. منتها من یه صحبتی دارم با خود یوتیوبرها.
با خود یوتیوبرها و تولید کننده‌های محتوا به صورت کلی. گفتم زمانی که یکی میاد پیش من میگه آقا یوتیوب چقدر پول میده، 99% کسایی که این سوالو میپرسن به نظرشون تنها راهی که شما میتونی از سمت یوتیوب درآمد داشته باشی رونیوه، در صورتی که اصلا این مدلی نیست. خیلی شما راههای دیگه هم میتونید داشته باشی. مثلا خود من یه مثال شخصی میزنم که بگم چرا فقط درآمد رونیو مسئله نیست. مثلا خود من، برند من همیشه حول محور این معلم زبانه بوده. یعنی من توی 2-3 سال اخیر داشتم مثلا مطالبی که برام خودم جالب بوده رو ترجمه و خلاصه می‌کردم و این معلم زبانه رو همیشه میگفتم. ما این مؤسسه کوچیک زبانم داریم که خیلی کوچیکه، اصلا مؤسسه مثلا فکر کنم 10 تا معلم داریم و همون تایم اونا رو فعلا پر می‌کنیم. اصلا زمان نذاشتیم که اسکیل کنیم. ما اون شاگردایی که میگیریم از یوتیوب میگیریم. یعنی من وسط ویدیوهام میگم که آقا مؤسسه زبانی داریم، اگه خواستیم مثلا میتونید پیام بدین و فلان. خب ما اینو وصل کرده بودیم از یوتیوب به همون آموزشگاه زبانمون. حالا داستانش اینه که من توی این 2 سال هدف اصلیم از تولید محتوا این بوده که عجله نکنم برای پول درآوردن. یعنی مثلا من تبلیغ تا الان اصلا انجام ندادم توی ویدیوهام و تنها چیزی که بوده همون مؤسسه زبان مثلا کوچیک خودمون بوده و مثلا هدفم این بوده که هر دفعه یه محتوایی بذارم بیرون که طرف نیم ساعت نگاه میکنه نگه آقا این زمانم احساس میکنم هدر رفت، من چیزی یاد نگرفتم. حتی به این معنا هم نباشه که مخاطب فکر کنه که اگه داره محتوایی میبینه که اینترتینش میکنه، سرگرمش میکنه، اونم به من اون تولید کننده داره وقتش هدر میده. نه، اونم پشت زحمت هست ولی خب داده داری ارائه میدی توی کانتنت. اون یه چیز دیگه. آره میگم اینترتینمنت خیلی ارزشمنده اگه درست انجام بشه. حالا من اینو داشتم میگفتم که من 3 ماه پیش فکر کنم 2 ماه پیش یه ویدئویی دادم به نام مینی دوره زبان که کاری که توش انجام دادم این بود که گفتم هر چیزی که شما نیاز دارین برای اینکه زبان انگلیسی رو بخواید شروع کنین اینجا هست. یعنی واقعا یه ویدیو بلند بود نزدیک 40 دقیقه‌ای، هر چیزی که واقعا بلد بودم به نظرم واقعا یه دردی از آدمو دوام می‌کرد و من تو اون ویدیو گفتم. قصه خوردم. میگی ویدیو 40 دقیقه‌ای بلند بود قصه می‌خورم. بابا اینو که نصفش ما داریم صحبت می‌کنیم که کی اینا رو ادیت می‌کنه قربونت برم. خب نه متوجهم. خلاصش کن جمع و جورش. خلاصه اینو کلیپ در بیارین ازش بچه. خب آقا چی داشتم میگفتم؟ من بیشترین ویدئوییم که تا حالا توی یوتیوب بازدید گرفته آرش یه ویدئویی به نام چطور درس بخونیم 620,000 تا ویو گرفت. درآمد من از رونیو این یه چیزی نزدیک $3,500 $3,500 تا $4,000 هم چیزی. خب خوبه دیگه، باحاله دیگه. مثلا یه ویدئوی مثلا 25 دقیقه‌ای تو بذاری $4,000 بهت پول بده، باحاله. منتها من اینو میخوام بگم که اون ویدیو زبانی که ما گذاشتیم من وسطش گفتم من یه وبینارم میخوام برگزار بکنم برای کسایی که میخوان زبان یاد بگیرن. وبینار رایگانم میخوام برگزار کنم. اگه میخواین زبان یاد بگیریم به ما پیام بدین. از اون ویدیو تا اون ویدیو خودش تا الان فکر کنم 80,000 تا ویو خورده. پولی که به من داده چیز نزدیک $500 اون ویدیو به من داده. خب ولی اونور بیرونه. چون که من حواسم به برند خودم بوده از اول تا آخر و کلید واژه‌امو درست انتخاب کردم و توی محتوام هم بارها و بارها اینو تکرار کردم، از اون ویدیو تا حالا ما 6,000 نفر بهمون پیام دادن برای اینکه زبان ثبت نام کنن. 6,000 نفر. حالا ما اصلا گنجایش این چیزی نداره. منتها من یه دونه وبینار 300 نفره برگزار کردم که ببینم کانورژن ریت ما چطوریه. من دیدم 10% از اون 300 نفر ثبت نام کردن. بالا هم هستین. 10% زیاده. 10% خیلی هم زیاده. حالا اگر که از این 6,000 نفر با کانورژن ریت 10% هم نمیخواد 5% ما ثبت نامی بگیریم، اون ویدیو یوتیوب من بود گفتم بیشترین ثبت نامم بیشترین چیزو من داشتم، پول ازش گرفتم. من از این یک ویدیوی زبان که ویو خیلی کمتری گرفت 2-3 برابر اونو میتونستم در بیارم تو یک روز. این یعنی چی؟ یعنی بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویو نیست، بازی ساختن برند به واسطه گرفتن ویو. تازه این همه این چیزایی که من گفتم سر یوتیوبی داریم صحبت میکنیم که به ازای ویو پول میده. متوجه چی میگم؟ یعنی من میگم آقا اوکی این ویدیو من 600,000 تا ویو گرفته، پولی هم اومده تو جیبم. خودش اگه از اون نقطه نتونستم. منتها بازی فضای مجازی اینه که شما ویو بگیری، به واسطه ویو اعتماد سازی کنی و برند درست حسابی بسازی. عجله نکنی برای پول در آوردن، هر چیزی رو تبلیغ نکنی، هر حرفی رو نزنی، با هر آدمی ویدیو نگیری. یه نکته من بهت بگم، عذرخواهی می‌کنم وسط من اینو منشن بکنم، ذکرش بکنم که چون داری راجع به اعداد و ارقام صحبت می‌کنی، میگی از یه ویدیو $4,000-5,000 خب در آوردی یا در میشه آورد، خیلی کار پیچیده‌ای نیست. اینو بگیم که مخاطب معمولا اکثر مخاطبای ما تو ایران دارن ما رو میبینن. $4,000-5,000 فکر می‌کنم $5,000 نزدیک $1,000,000 میشه.
این مبالغ بیرون از ایران خیلی مبلغ چیز نیست، مبلغ درشت نیست. یعنی چون میدونم یه حساسیتی کلا به مبالغ و پول و اینا مخاطب داره وقتی داره میشنوه، ترجمه دادم اینو ذکر کنم که قابل درکه که وضعیت آره چجوریه. خوب شد اینو گفتی. من حواسم نبود. آقا من یه چیزی بگم اینجا، بچه این قسمت قبلی حرف منو اگه میخواین تبدیل به کلیپ کنین خواهش میکنم نکنین. اینو باید قبل و بعدش رو نشون بدین که ببینیم ما چطوری به این نقطه رسیدیم که من این حرفو زدم. اینو چرا میگم؟ چون مثلا من این ویدیو دارم، اومدم مثلا 20 دقیقه راجع به این صحبت کردم که من الان وضعیت مالیم صادقانه از یوتیوب چجوریه، مثلا من اینطوریه، مثلا اینطوریه، این کارو کردم. بعد اون 20 دقیقه 19 دقیقهش اینطوریه که آقا ما هر روز تولید محتوا میکردیم، من هر کار دیگه غیر از این انجام میدادم همین نتیجه رو میگرفتم، کلی سختی کشیدیم، کلی مثلا داستان داشتیم. خب مخاطب اون نمیبینه و چون کارش هم حرفش هم نیست. آره یه دقیقه آخرش مثلا گفتم حالا این نتایج هم داشته، تو حرفش نیست. ما اگر من بشینم راجع به هزینه‌ای که این تولید این محتوا در این قالب و در این کیفیت داره باهاش صحبت بکنم احتمالاً شوکه میشه. ولی خب نمیتونم انتظار داشته باشم وقتی حرفش نیست اینو درک بکنه و دلم نمیخواد عدد رقم اگه میگیم برخورنده باشه. آره درسته. فقط من یه چیزی بگم اینجا قبل از اینکه جمع کنیم. برند شما شبیه چاه آبه که میسازی، شبیه اسستیه که شما داری، درآمد شما اون آب چاهه. اگه شما از فضای مجازی صرفاً میخوای به واسطه گرفتن ویو اینجا و اونجا یه پولی بکشی بیرون، حواست به این نیست که کلید واژه انتخاب کنی و بعد برند بسازی به واسطه گرفتن ویو، شما داری شانس ساختن چاهو از خودت میگیری. چاه بساز، بعد هر زمان خواستی میتونی مانیتایزش هم بکنی به روش درست. حالا داستانش اینه که مثلا اکثر کانتنت کریئتورها، اونایی که حتی مثلا به ویو خیلی معروفن، مستر بیست درآمد ازش از ویوش که نیست، از فروش شکلاتشه. مستر بیست چی از شکلات میفهمه؟ فیستبل داره. مستر بیست چی از شکلات میفهمه؟ منتها مستر بیست سالها ویدیوی با کیفیت درست کرده، اعتماد سازی کرده، حالا یه چیز دیگه هم میاد معرفی میکنه، مردم میرن میخرنش. ویو گرفته، به واسطه گرفتن ویو کلید واژه‌های برند خودش رو بارها و بارها تکرار کرده و برند ساخته، چاه آب ساخته. حالا از این چاه آب میتونه استفاده کنه. یه گفتگویی هم از مستر بیست دیدم، اگه رقمشو ممکنه اشتباه بگم، دقیق نیست، یعنی من فکر میکنم حدودی دارم میگم، ولی داشت توضیح میداد که بازم اینو ممکنه مخاطب درک نکنه، ولی برای هر کدوم از تامنیلای ویدیوش، برای کاور ویدیوش حدوداً $10,000 هزینه میکرد، فقط برای کاور ویدیوش. آره. چون چند تا کاور میزدن و اینا رو تست میکردن، یعنی هزینه عجیب و غریبی نیست. یه چالش فلسفی هم تو ذهنم هست، اخلاقی فلسفیه. فقط نظر شخصی تو میخوام بدونم در این رابطه، چون کاری براش نمیتونیم بکنیم، این واقعیتیه که الان اتفاق افتاده. یه اتفاق عجیب میفته، اینی که یعنی اگه این فرایندی که میگی و من و شما به عنوان تولید کننده محتوا اینو خوب درک میکنیم، جامعه هم یواش یواش که در دسترسش راحت‌تر قرار میگیره، تولید کردن کانتنت یواش یواش احتمالاً متوجهش میشه، اینه که قبلا آدم ممکن بود توی چیزی فوق‌العاده باشه و همون تخصص برای موفقیتش کافی باشه، ولی انگار امروز علاوه بر اون تخصص باید بلد باشه خودش رو نمایش هم بده. یعنی یه پزشک، معمار، کارآفرین، هنرمند، استاد دانشگاه هستن، این کمابیش باید خودش رو تبدیل به رسانه هم بکنه برای اینکه دیده بشه. اگه این حرفی که میزنی تا حد حدودی در قالب عمومی درست باشه. نظر خودتون میخوام بدونم و نگاه فلسفیت به این ماجرا میخوام بدونم که اگه این اتفاق از نظر اصلا این اتفاق از نظر تو یک پیشرفت در زندگی بشریه یا یه هزینه جدیدیه که اقتصاد توجه داره به آدم‌های متخصص تحمیل میکنه؟ یعنی داریم وارد جهانی میشیم که صرفا خوب بودن توش کافی نیست و خوب دیده شدن رو هم باید آدم‌ها بلد باشن. این لزوماً برای جهان بهتریه؟ این قاعده بازی. نه، این اتفاق که افتاده، کاریش که نمیتونیم بکنیم، برای همین گفتم قرار نیست چالش چیز نیست. فقط میخوام بدونم که برای خودت این چجوریه، خودت چه حسی از این داری؟ چون احتمالاً من و تو رو الان نسلی هم داره میبینه که احساس میکنه برای نمایش دادن خودش دیر شده یا تخصصش رو نداره دیگه. ببین اینطوری میتونم بگم که
فارغ از این که من دوست داشته باشم یا نداشته باشم، فارغ از این که نظر من چی باشه، قاعده بازی این هست که تخصص صرفا کافی نیست، شما باید بلد باشی اون توجه رو هم بگیری. این هست، این قاعده بازیه. حالا این که کسایی که نمیگیرن چی میشن؟ کسایی که نمیگیرن آروم آروم حذف میشن از نظر من. حالا آیا این اخلاقی هست، درست نیست؟ من نمیدونم. این قاعده بازیه، چیزیه که هست. نه نمیتونیم بگیم اخلاقی هست یا نیست. فقط میخواستم ببینم جهان رو این شکلی چه شکلی میبینی، چه جهان رو جهان بهتری میبینی تو این موقعیت. چون یه هزینه جدیدن به آدما تحمیل شده، اینکه آدما باید بتونن خودشون نمایش بدن. این یه جهات خوبی داره، یه جهات بدی هم داره. من به نظرم اگه درست این قضیه انجام بشه، خیلی از اون مشکلاتی که آدما فکر میکنن برطرف میشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا زمانی که طرف به تولید محتوا فکر میکنه که از اونجایی که بیشتر محتوای عمومی دیده، فکر میکنه که آها پس من حتما باید محتوای عمومی تولید کنم. منتها تولید محتوا در واقع میتونه وسیله‌ای باشه که شما آدم‌های شبیه به خودت رو پیدا کنی. خیلی چیز باحالیه. یا آقایی من اسمشو نمیدونم حالا، و این آقا رو من هر دفعه میبینم اینقدر کیف میکنم. حالا من میرم اگه دیدمش چیز میکنم بذار اینجا این بنده خدا رو. آره اگه دیگه داریم صحبت میکنیم عکاسیه، سنش هم خیلی بالاست، مثلا فکر کنم مثلا 60-70 سالشه. بین‌المللیه یا نه اصلا یه عکاس خیلی فکر میکنم ایرانیه و اصلا عکاس معروفیه، نمیدونم معروف هست یا نه راستش. فقط من تو اکسپلورم میبینمش، بعد میبینم سنش خیلی بالاست و مخاطب زیادی هم نداره، مثلا چند هزار تا فالوور داره. منتها این انقدر با عشق میاد مثلا میگه که ببین من مثلا از این محصول میخوام فیلم عکاسی کنم و خیلی به زبان ساده، خیلی تر و تمیز، نه مثلا نور عجیب و غریب، نه مثلا میکروفون عجیب و غریب. تو میفهمی که این واقعیه. میگه آقا من کلی سال کارم این بوده که از محصول عکاسی میکردم، میخوام الان به شما هم یاد بدم. بعد میاد مثلا میگه نگاه کن مثلا من این دوربینو مثلا اینجا گذاشتم، یه نور اینجا گذاشتم، یه نور اینجا گذاشتم، این محصولم گذاشتم اینجا، اینطوری ازش عکس میگیرم و این باعث میشه مثلا این نور رو که گذاشتم این اتفاق میفته. اینقدر به زبان ساده راحت توضیح میده، کار تخصصی خودش رو داره با بقیه چیز میکنه. بعد کامنتاشو میبینی آدمای شبیه خودش میان اونجا کامنت میذارن براش، میگه چه جالب منم مثلا این کارم بود، یا مثلا عجب چیزی من همین چیزی نیاز داشتم بهش فکر نکرده بودم. تولید محتوا فقط تولید محتوای عمومی که نیست که. تولید محتوا فرصتیه، این که شما داد بزنی فرصتیه که آدم‌های شبیه به خودتون هم پیدا کنید. حالا اینکه ذات این دنیا نیاز به داد زدن داره، به نظر من نیاز به داد زدن داره. داد زدن نمی‌معنه که همه آدم‌ها متوجه حضور شما بشن، اون آدم‌هایی که می‌خواید متوجه حضور شما بشن، از نظر مالی به خصوص. این موضوع بعدی که می‌خوام مطرح بکنم به خودت مربوطه، چون تو داری میگی یه سری‌ها هستن که هندونه‌ای ندارن و میان و داد میزنن. همه هندونه دارن، به هندونهشون فکر نکردن حالا اصلا. شاید یه سری هم واقعا اصلا برای اون هندونه نیان داد بزنن، برای چیز دیگری دارن داد میزنن. ولی چون از این جهت داری بهش نگاه میکنی که خب باید به این هندونه فکر کنی که یعنی اول باید تکلیف این هندونه مشخص باشه اگه میخوای درست کار بکنی. آره. و بعد بری براش داد بزنی که توجه رو بگیری و صرف این بکنی. یعنی کسی با این اپروچ، با این روی کرد وارد این مبحث بشه، یه مقوله برای من پیش میره که زبان مارکتینگ آدما رو تبدیل میکنه به عدد. بله. ریتنشن و اتنشن و نمیدونم کانورژن. خود این ابزارها برای اندازه‌گیری مفیدن. برای من شما که این کارو میکنیم. ولی آدم اون طرف صفحه که داره من و شما رو نگاه میکنه، نقطه داخل این قیف نیستش که آدمه. چطور میشه از این خودت اینو به من بگو، اول خودت چطور این کار رو میکنی؟ چطور از این ابزارها میشه استفاده کرد؟ این مرز بسیار اخلاقی مهمیه. من خیلی این مرز خیلی برای من قطوره. یعنی من همیشه حواسم به این مرز تو کانتنت خودم هست. ولی اگه داری اینو به مخاطب میگی، مهمه که اینجا مطرحش بکنیم. چطور میشه از این ابزارها استفاده کرد بدون اینکه کم کم مخاطب رو فقط به عنوان چیزی ببینی که باید اتنشنش رو بگیری، اعتمادش رو بسازی، بعد اینو کانورتش کنی؟ خودت برای این مرزه چه مکانیزمی داری؟ خب من به این قضیه فکر کردم که توجه چه آدمایی رو میخوام بگیرم از قبل. یعنی داد زدنه مرحله اول تولید محتوا اینه که تو برندت فکر کنی همیشه. و تهش به نظر من هیچ چیت کدی توی فضای مجازی وجود نداره غیر از این که تو یک مشکلی رو از یک آدمی حل کنی. خیلی از محتواسازا دلیل اصلی این که نتیجه نمیگیرن اینه که خودخواهن توی محتوای خودشون.
یعنی ما زمانی که مثلا میگیم کلمه فروش رو میاریم، طرف مثلا به این فکر میکنه آها من اگه مثلا محتوایی میذارم یا ویو اگر میگیرم، من از بقیه یه چیزی دارم میکنم. تو زمانی که شما دیدگاهتون اینه، کیفیت کاری که میکنی کیفیت خوبی نیست، امکانی که نتیجه بگیری هم زیاد نیست. منتها من همیشه میگم اینطوری تولید محتوا کنین، هر دفعه یه چیزی بیرون بذاری که طرف که نگاه میکنه با خودش بگه در این مبادله‌ای که انجام شد من زمانم رو به این آدم دادم، توجهم رو به این آدم دادم و این آدم توجه منو گرفت، یه سری اطلاعات به من داد یا اینترتین کرد منو، هر چیزی. من کسی نبودم که ضرر کردم، من سود کردم. دمش گرم. آقا من شما رو دیدم تو یوتیوب، مثلا 20 دقیقه زمان گذاشتم، احساس می‌کنم یه چیزی یاد گرفتم، یا مثلا احساس می‌کنم اینترتین شدم، دمش گرم، حال کردم. اگر اینطوری باشه تولید محتوا خوبه. اگر شما یه مشکلی از یه آدمی حل می‌کنی، یعنی آقا تو محصولت می‌خوای فروش بره، خب محصول تو باید یه چیزی از یه آدمی حل کنه دیگه، یه مشکلی از یه آدمی حل کنه. اکثر محتواسازا نتیجه دلیل است که نتیجه نمیگیرن که خودخواهن توی محتوای خودشون. یعنی تو محتوا میگه آها من چی بذارم که ویو بگیرم، من چی بذارم که نتیجه بگیرم. به این فکر نمی‌کنه آقا من چی بذارم که یه نفر که منو نگاه میکنه یه مشکلی ازش حل بشه، این ریتنشن ایجاد کنه، همراه با من بشه، دفعه بعدم که میاد من نگاه میکنه با من همراه بشه. پس من ببرم تو پیچ سخت گفتگو، چون یه تناقض اینجا من میبینم. حل. از یه طرف تو اون ویدیویی که تولید کرده بودی، این چیزی که من میگم نکن، اون ویدیویی که من تولید کردم قوانین بازی رو من گفتم. نه بازش می‌کنیم، قوانین بازی رو گفتم. این چیزی که گفتم نه قوانین بازی رو میدم اذیتت نکنم. نه به خدا تو دفعه دوم برای کسایی که نمیدونن قبل از اینکه گفتگو شروع شه گفتم این دفعه قراره یکم اذیتت بکنم، یه کمی چالش داشتم. گفت تو دفعه قبل پس دوم پاشی دیگه. نه به من پیره نکردی. به کسایی که دارن تماشا میکنن، این پادکست به این معرفه که هر کی میاد اینجا اذیتش میکنن. نه از من چی کجا برند ما رو هم نریز. دفعه پیش که اومدم اینجا اصلا من اذیت نکرد و من احساس میکنم که جزء استراتژی شما بود. چرا فکر میکنی هر کی نه چرا فکر میکنی هر کی میاد اینجا من اذیتش میکنم؟ بازه تا میتونی اذیت کنی. من کیو اذیت کردم که اینو میگی؟ همه رو اذیت کرد. یه تناقض داره این حرفت. بفهمید. این مدلی که داری ارائه میدی، تو ویدیو راجبش صحبت کردی، همین الانم به همین موضوع پرداختی. تو داری رو اصالت تاکید میکنی که خودتون باشید دیگه، از چیزی که خودتون هستید هم میشه این توجه رو گرفت و درآمد داشت. آره معطوفش کرد به اون هندونه. کتاب تو ویدیو میگفتی دیگه، کتاب خودتون رو بنویسید، باورهای خودتون رو پیدا کنید، علایق خودتون رو بگید، چیزی که واقعا هست، منظومه خودتون رو بسازید عملا. اما این قسمت رو خیلی دوست دارم به خاطر اینکه از نمایش دور میشه. اینکه حتی به اصول و فنون نمایش آدم چیره باشه. قطعاً من تصویری که جلوی دوربین از خودم ارائه میدم به مخاطب تمام حقیقت من نیست. درست. واقعا نیست، یعنی صادقانه نیست. من پشت دوربین تمام و کمال این شکلی نیستم، همیشه انقدر شق و رق نیستم، خیلی شوخی میکنم، ولی احتمالاً مخاطب اون چیزی که از من میبینه نخند، ترجیح میده چیز دیگه ای ببینه. خب اونا که پشت دوربین من دیدن میدونن چه خبره، ولی خب دور هم از من نیست. یعنی تفکرات تصورات من اینجا خیلی چارچوبمند میاد جلوی دوربین. بنابراین این بخش دوست دارم که تو به کسی که میخواد محتوا تولید کنه، نه فقط به کسی که میخواد محتوا تولید کنه، فکر می‌کنم جامعه هدف تو کسی که اول به اون هندونه فکر کرده که چی میخواد ارائه بده و حالا داری بهش پیشنهاد میکنی که محتوا تولید بکنه براش. بله. من اینو دوست دارم که بهش میگی خودت باش. ولی حین همین مدلی که داری ارائه میدی میگی داده جمع کن دیگه، پیدا کن که چی خوب جواب داده، درسته، و اینو تکرارش کن. بله. یعنی 80% روی فرم‌های اثبات شده کار کن. اگر ویدیویی درست کردی که این بازدید گرفته، ببین راجع به چی صحبت کردی، چه قواعدی رو توش رعایت کردی. فرم محتوا هم دیگه فرق می‌کنه. حالا میخوام راجع به همین صحبت بکنی. چیزی رو که بازار که این توجه رو میخواد بهش پاداش داده رو استخراج کن و 80% روی همین فرم کار کن. بله. رو همین فرمی که اثبات شد. اینجا شما 2 نیروی متفاوت داری. تناقضش اینجا شروع میشه، اینکه خودت باش یا به داده گوش بده. سوال اینه که اگر چیزی که واقعا خود منه، بله، ویو نگیره، توجه رو جلب نکنه، ولی نسخه دیگری از من که الگوریتم باهاش آشناتره و بهش پاداش میده
10 برابر ویو بگیره، من با کدوم باشم؟ بازار خودشو باید با من تطبیق بده یا من خودمو با اون؟ و چرا؟ اوکی. ببین داستانی که میگی به نظر من مثلا یه جایی که انگار منظور من درست متوجه نشدی اینه که نه، من پاسختو میدونم، اینو دارم میگم برای اینکه مخاطب پاسختو بشنوه، چون میدونم تفاوت بین فرم و محتوا رو میخوای بهش ببری. نه من دارم میگم که شما داری میگی که آقا من حرفی که میزنم چی؟ آخه من همون بیسشو توضیح نداده بودم که آقا مثلا 80-20 و اینا دارم میگم یعنی چی. کل حرف من اینه که شما باید کتاب خودتو بنویسی قبل از اینکه بخوای تولید محتوا کنی. منظورم از کتاب خودتو بنویسی این نیستش که شما بری کتاب چاپ کنی، منظورم نیست. منظورم اینه که یه بار با خودت قشنگ توی اون هیته کاری خودت ببین که کجای اون نیچه خودت هستی، یعنی جایگاهت اونجا کجاست. مثلا دارم میگم من یه معلم زبانم، من با خودم بیام فکر کنم که من چه تفاوتی با بقیه معلم زبانهایی که هستم، معلم زبانهای دیگه‌ای که توی بازار هستن، در واقع بین من و اونا وجود داره. حتما تفاوتی هست، چون مسیر زندگی ماها متفاوت بوده. من جوری که زبان یاد گرفتم، من جوری که دارم درس میدم، اون مسیر زندگی من، معلمایی که من داشتم، بازاری که توش کار کردم با بقیه معلم زبانها متفاوته، منحصر به فرد بوده. حالا ممکنه که چیز منحصر به فردی نباشه که مثلا بگم که یک ویژگی ذاتی بوده که مثلا خیلی متفاوت بوده، مثلا من توی کشور دیگه نبودم، منم توی ایران بودم. منتها این که هوشمندانه داستان بگی و اون چیزهایی که توی داستان خودت هست رو قشنگ ابراز کنی، با ساختار ابراز کنی، جایگاه خودتو مشخص کنی، یه بحث دیگه است. دروغ نمیگی. این دروغ گفتن بحثش اینه که تو یه چیزی بگی که غیر از خودته. منتها زمانی که مثلا دارم میگم من معلم زبانم، یه سری کلیدواژه‌های مثلا برند من توی زبان هست. چیا مثلا؟ من میگم آقا زبان فقط با استمرار به دست میاد. زبان قرار طولانی باشه، اتفاقا روندش. زبان قراره که سخت باشه. شما زبان تو سخت نباشه اصلا یاد نمیگیری. هر کی مثلا میگه آقا سریع یاد میگیری چیزه؟ داره بهشون دروغ میگه، میخواد پول شما رو بگیره. من سری از این چیزا دارم. یه سری از این کلیدواژه‌ها دارم. توی زبانم که میخوام درس بدم این کلیدواژه‌ها رو همیشه میگم. جای مختلف. توی محتوا هم همینه، میگم آقا استمرار مثلا باید داشته باشی، مثلا محتوا سخته فلان. اینا رو میگم. اینها به نسبت خیلی از آدم‌های دیگه‌ای که توی مارکت هست منو مجزا میکنه. حالا آدمای دیگه هم شبیه من هستن و من نمیگم نیستن. خیلی آدمای دیگه، خیلی معلم زبانای دیگه هم هستن میگن آقا من مثلا منم به نظرم زبان باید طولانی باشه. ما میدونیم باید اینطوری باشه. منتها من مسیر این که من زبان یاد گرفتم، مسیر این که یوتیوب کار کردم به من میگه استمرار مهمترین چیزه. من انقدر این استمرار رو تکرار میکنم که من میخوام کلمه استمرار رو شما شنیدی یاد من بیفتی. خیلی آدمای دیگه هم هستن همون مسیر رو داشتن ها. منتها این که دیگه من اینو خیلی تکرار کنم، سیستم مارکتینگ هم درست تر باشه، بهتر داستان بگم، خب این کاری بوده که من بهتر از بقیه انجام دادم. متوجه چی میگم؟ داستان خودت تو باید، کتاب خودت اینه که داستان خودتو بنویسی و توی داستان خودت تو باید یک جای خودت رو از مسیر بقیه جدا کنی. با توجه به زندگی خودت، با توجه به مسیر کاری خودت، ببین چه چیزی پتانسیل اینو داره که تو از بقیه جدا باشی، باورهای خودت چه چیزاییه چالش هم و اونجا باشه میشه که اگر فردی احساس کرد این مسیر پتانسیلش رو نداره، ببین این خیلی مرز باریکیه. درست. چون از همین نقطه به بعد خب بیا کاری کنیم. یه سریا ببین از همین نقطه به بعد وقتی این جمله توسط یک فرد شنیده میشه که ببین تو خودت باش، داستان خودت رو بنویس و بعد برو داده جمع کن، اون چیزی که جواب داده رو تکرار کن. اونی که جواب داده رو تکرار بکن که اون تبدیل احتمالاً به یکی از همون المان‌هایی میشه که بعداً برندت باش تعریف میشه. درسته؟ و تو پیش‌فرض اینه که اون آدم پتانسیلی در مسیرش پیدا میکنه که بین این کانتنت هایی که تولید میکنه، بین این محتواهایی که در ویترین قرار میده، درست، داده ای درش هست که یکیش بیشتر از بقیه جواب بده، چند تاش بیشتر از بقیه جواب بده و تو داری بهش میگی که برو اونو تکرارش بکن. بله. که اون تبدیل بشه به برچسبی روی برندت.
یعنی مخاطب اگر اون رو میشنوه، من میگم کلید واژه‌های برند خودت رو تا جایی که میتونی تکرار بکن. اگر یک فرمی شما روی کلید واژه‌های برندت سوار میکنی که اون فرم جواب میده، فرم رو تکرار بکن، نه اینکه صرفاً یک کلید واژه برندت رو تکرار کنی. من به نظرم توی کلید واژه‌های برند شما یکی از کلید واژه‌های اصلی باید چیزی باشه که شما رو از بقیه جدا کنه. این خیلی مهمه. منتها اینکه فقط به اون بچسبی و بقیه رو بیخیال بشی، نه. اون چیزی که من میگم تکرار بکن یک مدل محتوا نیست که بگم تکرار بکن. یعنی مثلا اگه کلید واژه‌های برند من، پاسختو میدونم که میخوای تفاوت فرم و محتوا رو بگی، میدونستم به این نقطه من محتوا رو برای این گفتم میدونم. بابا عجب. محتوا رو شما میتونی هر چیزی بذاری، منتها فرم رو اگر فرمی جواب میده، ما فرم و هر دفعه، حالا من این اوتلایر جلوتر توضیح میدم که چقدر فرم ها مهم هستن و در واقع اصلا جوری که شما توی فضای مجازی نتیجه میگیری با اون شکل شاعرانه خلاقانه‌ای که در ذهن آدم ها هست اصلا متفاوته. خیلی تکنیکال تر و خیلی مکانیک تر از چیزیه که شما خارجی میشن. من چه بگو الان جاشه بگو. ببینید، برای اینکه ما مفهومی رو میخوام توضیح بدم، به نام مفهوم اوتلایر. اون سوال برای این ازت پرسیدم برای اینکه مشخصش بکنم، میدونستم برای این بهت گفتم میدونستم پاسخ چیه. من راجع به فرم 80% برای این بیانش کردم که این میتونه باعث نمایش هم بشه. الگوریتم میتونه باعث بشه که یعنی شکل میتونه باعث بشه که آدم‌ها تبدیل بشن به مجری چیزی که نیستن. برای همین اینو مطرح کردم. میدونستم پاسخ چه خواهی داد، ولی میخواستم مخاطب از دهن خود با استدلال خود بشنوه. بگو این موضوعی که میگی رو، بعد من میرم میپردازم به همین کلید واژه‌های یک برند داره. خب اوکی. خب برای اینکه ما بفهمیم که چطوری فضای مجازی کار میکنه، باید یک مفهومی رو متوجه بشیم به نام outlier کانتنت. کلمه outlier میشه استثنایی ترجمه شده، منتها خیلی شاید خوب نرسونه. حالا برای اینکه بفهمیم اوتلایر استادیز چیه، میخوام یه مثال خیلی ساده از زندگی خودم براتون بزنم. یه آقایی هست به نام پدی گالوی. پدی گالوی استراتژیست محتوای مستر بیست بوده، برای رایان تریهن بوده و با ردبول مثلا کار کرده و الان شرکت خودشو داره و با شرکت ها به صورت مشخص کار میکنه سر اینکه محتواهای اینها رو وایرال کنه. به خودش مثلا میگه ویو ماکسیمایزر، همچین چیزی. آدم خیلی توی اینداستری ما، مثلا سمیرن کالین باش مصاحبه داشتن کلی و اینا، آدم خیلی معتبری. اینو 2 سال پیش یه دونه توی اینستاگرام خودشون یه اینستاگرام خسته‌ای داشتن، هر چند وقت یه بار اعلامیه میذاشتن. من اینو داشتم از قدیم، این آدمای نیش خودم همیشه دنبال میکردم. بعد اینو توی اینستاگرام خودشون یه دونه آگهی گذاشته بودن، گفته بودن آقا ما دنبال یه آدمی هستیم برای تیممون که برای اوتلایر استادیز بیاد مثلا با هم دیگه کار کنیم، برای تیممون مثلا یه نیرو می‌خوایم بگیریم. و من میدونستم این اوتلایر استادیز چیه، به اینا پیام دادم و قبلا بر من گفته آره مصاحبه کردیم. اونا آخرش آقا فهمیدن، چون من یوتیوبم چیز کاناداست، فکر می‌کردم من کانادام. بعد فهمیدم من ایرانم، گفتن که آقا اصلا ما ایرانی اینا کار نمی‌کنیم. خب اون میتونست مسیر زندگی من عوض کنه. حالا کاری نداریم. منتها اینا کاری که می‌کردن چیه؟ من پیرمرد نمیافتاد اینجا که بشینم اذیتت کنم، فرم و محتوا و این. خب اوکی آقا، خلاصه اوتلایر استادیز چیه؟ کاری که اینا می‌کردن اوتلایر استادیزه. اوتلایر یعنی چی؟ شما اگر یک پیج رو واردش میشید، این پیج همه محتواش اینطوریه، مثلا همه عددهای ویوش هست، مثلا 3000 تا ویو، 3000 تا ویو، 3000 تا ویو، یه دونه از ویدیوش 1 میلیون ویو داره. اون اسمش میشه اوتلایر. اوتلایر یعنی چی؟ اوتلایر کانتنت یعنی چی؟ یعنی کسی که اون محتوا رو ساخته به طور اتفاقی یک خلاقیتی در فضای مجازی داشته که اون خلاقیت به نوعی ازش استقبال شده و این آدم هم خودش نمیدونه چطوری این کار اتفاق افتاد. فرمولی ما برای خلاقیت که نداریم. شما کار مختلف امتحان میکنی، یکیش میگیره. اوکی؟ یکی از اینها گرفته. حالا این آدم اگر که آدم باهوشی باشه، کانتنت کریئتور باهوشی باشه، اون فرم رو برمیداره و اون فرم رو به شکل‌های مختلف تکرار میکنه. مرسی که دقت میکنی. قربون شما برم. اینو خواستم کلیر کنم که منظور ما فرمه. خب توی اون فرم شما میتونی چیزهای مختلف بگی، کلید واژه برند تو اون بذاری. فرم مثل اینه که الان شما همینجا این پادکستی که داری در واقع از یک فرم اوتلایر برداشتی، یه ایده هایی برداشتی، چیز کردی. شما اگه می‌خواستی کل اینو از صفر، از دکورش گرفته تا نوع مثلا ضبطش گرفته، همه چیزو می‌خواستی از صفر برداری خود بسازی، خودت هم میدونی کیفیتی که می‌خواستی نمیشد دیگه. مثلا دایریا و سی او الهام گرفتین، از فرمش الهام گرفتین. حرفایی که ما اینجا میزنیم که متفاوته، از فرم اون الهام گرفتیم و چیزای دیگه. حالا این آدم اگر باهوش باشه اون فرم رو به نوعی بارها و بارها تکرار میکنه. ولی خیلی از آدما هستن که یه
زمانی که اوتلایر پیدا میکنی شبیه یه معدنیه که تو پیدا کردی. باید خیلی حواست باشه که اینو بارها میتونی استخراجش کنی. حالا بعضی آدم‌ها هستن یه سری معادنی پیدا میکنن بعد حواسشون نیست، مثلا طرف یه خلاقیتی به خرج میده جواب میده، بعد اینو ول میکنه میره کارهای دیگه میکنه، بررسیش نمیکنه چرا جواب داده. اینا چیکار میکردن این آقای پدی گلوی و تیمش؟ اینا میرفتن بازار چین، بازار هند، هر بازاری محتوا اینا رو بررسی میکردن، دنبال این معدن‌هایی بودن که از قبل استخراج نشده. یعنی دنبال آدمایی بودن که یه خلاقیتی به خرج دادن جواب نداده، شناسایی میکردن اینا رو جمع میکردن. چطوری جمع میکردن؟ دور زدی که شما کلاینت بودی میرفتی پیش اینا میگفتی آقا من مثلا میخوام محتوا تولید کنم، اینا بهت چی میگفتن؟ میگفتن قربونت برم تو الان محتوا تولید میخوای بکنی که نمیری فرم از صفر، خلاقیت صفر به خرج بدی، که ما اینجا یه سری فرم‌های از پیش تعیین شده داریم، اینا امکان این که جواب بدن خیلی بیشتره، چون جای دیگه جواب خلاقیت کافی استخراج نشدن. در واقع کل فضای اصلا تیک تاک چرا جواب میده؟ تیک تاک فرم‌های اثبات شده هستن، اوتلایرهایی هستن که اثبات شدن. کل پروسه فضای مجازی یعنی فرم، در واقع روند رشد یک پیج یوتیوب یا اینستاگرام به این شکله که یک تولید کننده محتوا داده میده به الگوریتم، تون پشت سر هم تولید میکنه، یهو مثلا ویدیوهاش 100 عدد، یا مثلا یکیش مثلا 2000 تا ویو میگیره، بعد با خودش میگه آها من چه چیزی بود که من اینجا به خرج دادم که نتیجه داد. بعد اونو برمیداره، فرمش رو برمیداره و اون فرم رو بارها و بارها تکرار میکنه. خب فرم رو برمی‌داره، کانتنتش میتونه چیز دیگه باشه ولی فرم رو تکرار میکنه و همین قضیه باعث میشه که اون فرم چون به گوش و چشم مخاطب آشنایی داره، اون امکانی که دیده بشه بیشتره. یعنی در واقع توی فضای مجازی آدم‌ها به دو دسته تقسیم میشن: آدم‌هایی که از اشتباهات خودشون و از چیزهایی که جواب داده درس میگیرن و اونها رو به شکل‌های مختلف تکرار میکنن و در کنارش 20% هم کارهای جدید انجام میدن. اوکی؟ این از این. و در واقع شما اگر کانتنت کریئتور هستین، در مرحله اول این که شما دارین تولید میکنین، این که شما داده های زیادی بدین که ببینین، به الگوریتم بدین که ببینین چه چیزایی جواب میده، چه چیزایی جواب نمیده، چه فرم هایی جواب میده، چه فرم هایی جواب نمیده. این خیلی چیز مهمیه که حالا سر این جلوتر میتونیم راجع به کمالگرایی هم صحبت کنیم که من بگم چرا کمالگرایی در واقع بزرگترین مشکل اینه که شما در فضای مجازی نتیجه نمیگیری. بریم جلوتر. به من بگو اول چقدر دیگه اذیتت کنم؟ بکنم یا نکنم؟ آره نه اذیت کن. بکنم. آره اذیت کن. میگی کلید واژه‌های برندتون رو مشخص کنید و تکرارش کنید که آدم‌ها اون رو، شما رو با اونها بشناسن. بله. کاری به ارزش گذاری این کلید واژه‌ها هم ندارم. اوکی. کاری به این ندارم که تو ممکنه آدم‌ها تو رو با یک کلید واژه‌هایی بشناسن که این کلید واژه واقعاً کار میکنه یا فقط برای تو کار کرده یا میتونه برای بقیه کار کنه، یا تو رو نمیگم، تو نوعی تولید کننده محتوا، من نوعی تولید کننده محتوا وانمود کردم که کار میکنه. فرض اگه وانمود کنی برای مدت طولانی نمیتونی وانمود. فرض نمونه هایی دارم که کار کرده، میپردازم بهش. حالا بیا فرض بکنیم که اصلا وانمود نکردیم. فرض بکنیم خشایار چند کلید واژه داره که مخاطبش برندش رو با اونها میشناسه. درست. این برای ساختن یک برند منطقیه، قبول دارم، ولی آدم واقعی که ثابت نیست. یعنی آدمه نظرش عوض میشه، آدمه تناقض داره، آدمه بعدن رشد میکنه، گاهی یه چیزی که 5 سال پیش یک بخش غیر قابل کتمانی از هویتش بوده رو یهو 5 سال بعد کنار میذاره. درسته. بله. اگر مخاطب من رو با 5 کلید واژه به عنوان مثال شناخته باشه، آیا بعد از مدتی خود این برندی که من با این کلید واژه ها ساختم تبدیل به زندان هویتی من نمیشه؟ یعنی من پس از مدتی، اینا اخلاقی بیشتر تا به مارکتینگ خیلی مربوط نیست، فقط دارم سعی میکنم چالش ذهنی برای خودم ایجاد بکنم که بهش فکر بکنی. حتی فکر میکنم به مارکتینگ هم مربوط هست. آیا ممکن هست آدم مجبور بشه به خاطر حفظ برندش نسخه ای از خودش رو بازی بکنه یا باز تولید بکنه که دیگه خودش نیست؟ این اتفاق میفته برای اکثر محتوا سازان میفته. اون روند تغییر در شخصیت ما، در هویت ما که اصلا این چیز طبیعیه.
یعنی هیچ کدوم از ما آدمی که 5 سال پیش بودیم نیستیم. منتها اگر شما کلید واژه‌هایی رو از برندتون به بقیه نشون داده باشین که بر اساس واقعیت بوده، زمانی که شما راجع به تغییر اون کلید واژه‌ها هم صحبت کنین، مخاطب شما اون واقعیت رو درک میکنه. اوکی، این مال وقتی است که اون آدم قانع شده باشه که مخاطبش قراره این رو درک بکنه و به این ترس غلبه بکنه که بیاد این رو بیان بکنه. راجع به این پیشنهاد، راجع به این میخوام راجع بهش صحبت بکنیم. پیشنهادم اینه که به این بیشتر بپردازیم. چون کیه که تغییر نمیکنه؟ من ممکنه جهان بینیم از 5 سال پیش تغییر کرده باشه و اگه من برندم رو بر اساس جهان بینیم در 5 سال پیش تعریف کرده باشم، وقتی که میخوام بیام و یه تغییر اساسی جلوی مخاطب بهش بدم، من واهمه خواهم داشت. یعنی اون تولید کننده، اون کانتنت کریئتور قطعاً اگه برندش رو این گونه ساخته باشه مواجه میشه با اینکه اگر من بیام این ساختمان رو فرو بریزم، من یه بخشی از مخاطبانم رو از دست میدم، یه بخشی از اونایی که قرار بود بیان به هندونه من برسن احتمالاً از دستشون خواهم داد و این ممکنه باعث این ترس بشه که خود طرف میگی. آره این ممکنه یعنی الان هدفم اون کانتنت کریئتور است که ما داریم از یه سمت بهش، یعنی داری به یه سمت از یه سمت بهش میگی خب اوکی مارکتینگ حکم میکنه که تو این گونه باشی و از سمت دیگر او انسانه و هویتش درگیر تغییر و تغیر خواهد بود. بله. و اگر روی اون کلید واژه ها اینها رو ساخته باشه، از نقطه‌ای به بعد من فراوان میتونم برات مثال بیارم آدم‌هایی رو که دیگه از نقطه‌ای به بعد شما میتونی بفهمی که نه داری نمایش میبینی. دیگه بله. داری نمایش میبینی و منی که کارم اینه و تولید میکنم میفهمم که دارم نمایش میبینم. اونی که هنوز ازش میخره و اونی که هنوز داره بهش توجه نشون میده، بخششون هنوز متوجه نشدن که دیگه دارن نمایش میبینن و اون آدم رو تبدیل به یک نسخه نمایشی میکنه جلوی دوربین که دیگه خودش نیست. برای این چالش چه میتونی بکنی؟ این چیزی که میگه 2 تا ساید داره. ساید اولش از دید، یعنی از طرف همون کسی که از طرف کانتنت کریئتوره که این اتفاق داره براش میفته، که به نظر من این آدم اگه میخواد زندگی سالمی داشته باشه، چه از نظر روانی و چه حتی از نظر واقعا سبک زندگی، باید سواد خودش رو به نسبت این چیزا افزایش بده. مثلا ما یه کانسپتی داریم که در واقع پل زدن هست زمانی که این اتفاق میفته توی کانتنت شما. یعنی شما زمانی که این اتفاق میفته، اتفاق یه دفعه که نمیفته، تو یه روز بیدار نمیشی بگی آقا من هر چیزی که بودم و دیگه نیستم. تغییر تدریجیه. و همین اندازه هم شما باید بلد باشی که اون پیوت اون رو چطوری انجام بدی، آروم آروم پل تدریجی بزنی. مثلا از یک سمتی داریم یا یه سمت دیگه، چطوری اینو آروم آروم انجامش بدی و چطوری مخاطبو با گفتن داستان خودت همراهش کنی که از یه جایی بعد دروغ نگی براش. حالا اگر که شما کانتنت کریئتوری باشی که واقعا سواد این چیزا رو داشته باشی، اینو آروم آروم انجام میدی. منتها خیلی از آدما کانتنت کریئتورها سواد اینو ندارن. حرفم همینه دیگه. خب آره، من به نظرم یه بخش خیلی مهمی، یعنی من خودم خیلی به این فکر میکنم، ما توی بیرون از ایران پادکست های خیلی بزرگی داریم مثل کالن سمیر مثلا، که اینا میان اصلا کالچر فرهنگ کانتنت کریئتورها رو بررسی میکنن. ما اصلا همچین چیزی تو ایران نداریم که آقا شما بشین برای تولید کننده محتوا چالش های اینا تو زندگیشون چیه. یکیش همین چیزی که شما گفتی، خیلی چیز مهمی هم هست. بله. شما از یه جایی به بعد اون محتوایی که تولید میکنی نیستی، ارزش‌های برندت به صورت تدریجی داره عوض میشه. شما بدونی که توی این موقعیت برای اینکه سلامت روان داشته باشی، برای اینکه بتونی حتی بتونی از نظر مالی سروایو کنی، درست جلو بری، بتونی اعتماد مخاطب رو خراب نکنی، چه ریاکشنی باید داشته باشی، چطوری پل تدریجی بزنی، چطوری با مخاطبت رو راست باشی. اینا یه سری چیزایی که به نظر من توی ایران جاش خالیه. حالا من یه سری بچهای کانتنت کریئتور هم هستن، همیشه باشون صحبت میکنم. من خودم اصلا الان یعنی زور اینو ندارم این کارو بکنم، ولی به نظرم به شدت جای یک پادکستی که توی ایران برای کانتنت کریئتورها باشه خالیه، که به مسائلی بپردازه شبیه چیزی که شما الان گفتی که منطقی هم هست و اتفاق میفته. من در آینده فکر میکنم 2 تا ریفلکس دیگه در رابطه با تغییر دیدگاه، یه ریفلکس احتمالاً 2 ساعته، 1 ساعت و نیم، 2 ساعته خواهیم داشت. البته عمومیه، برای کانتنت کریئتورها نیست، ولی برای اینکه آدم مواجه بشه با این موضوع فکر میکنم خیلی میتونه کمک کنه، حالا حتی اگر کانتنت کریئتور باشه. درسته. یه موضوع دیگه‌ای که این بین مطرحه خشایار، که تو مدلی که داری ارائه میکنی که نقدم به تو نیست، این مدلیه که کار میکنه. یعنی واقعیت اینه که کسی که کانتنت تولید کرده باشه
و به میزانی از توفیق دست یافته باشه، تونسته با شبکه اجتماعیش رو بزرگ بکنه، چه توی یوتیوب، چه توی اینستاگرام، چه توی تیک تاک یا هر کدومش که رو الگوریتم خیلی حساسه و با الگوریتم کار میکنه، یه چیزایی رو فهمیده و اونم اینه که احساسات بیشتر توجه جلب میکنه. این احساسه میتونه هر چیزی باشه. میتونه اضطراب باشه، میتونه خنده باشه، کانتنتی که قاعدتاً آدم ها رو به شکل کوتاه، حتی کانتنت شورت کانتنتی که میخندونه خیلی، یعنی هر کانتنتی که احساسات رو برانگیخته میکنه، خب این خیلی بیشتر توجه میگیره. دارم در قالب همون اقتصاد توجهی که مطرح کردی بحث میکنم. مشکل اقتصاد توجه و این مدلی که ارائه میدی اینه که همه انواع توجه ارزش یکسان نداره. بله، کیفیت توجه داریم. یعنی اون سیستم های توصیه گر، اون الگوریتم ها معمولا نسبت به چیزی که واکنش قوی ایجاد میکنن حساسن. تعجب، ترس، خشم، دعواس. تولید کننده محتوا اینو خیلی سریع یاد میگیره. اونی که میدونه این چه شکلی این بازار کار میکنه این راحت میفهمه. مسئله اینه که اگر روی این مدل بخوایم سوار بشیم، میخوام تمییز هم بدیم. چرا؟ چون اگر روی این مدل سوار بشیم، اگه اون داده و اون الگوریتم به من بگه نسخه افراطی ترم، نسخه عصبانی ترم یا نسخه حتی سطحی ترم بهتر داره جواب میده، مدل تو چی داره که جلوی من رو بگیره برای این موضوع؟ چون از دل این، یعنی از دل این ایده میتونه خشایار در بیاد که برای یه محتوای زبانش 6,000 نفر درخواست بدن و 10% ثبت نام کنن. صادقانه میتونه روتیت در بیاد. درسته. چون اونم اینو کاملا خوب بلده. درسته. یعنی اون هم میدونه که چجوری داد بزنه و از موضوع، از حفره استفاده میکنه که خب خیلی از مردم نسبت بهش خشم دارن. دقیقا رو همون سوار میشه، از خشم استفاده میکنه، بنابراین اقتصاد توجه رو به خوبی میشناسه. ریج بیت. نه فقط این، تو بسیار محتوا میبینی یکی دیگه از حس‌هایی که مخاطب رو درگیر میکنه و چون درگیر میکنه الگوریتم که یک آدمی نشسته اون بالا پشت بشینه لحاظ اخلاقی بررسی کنه که داده میبینه، اونم دیگه اونم با داده کار میکنه، ماشین داره این کار رو میکنه. حسادت اصلا یکی از این امیالی که آدم رو خیلی توجهش رو جلب میکنه و شما مفصل کلاهبردار در شبکه‌های اجتماعی میبینی که لایف استایل تبلیغ میکنن و بعد کم کم صرافی لایف استایل نشون میدن، صرافی تبلیغ میکنن، میبرن و ماجراهای دیگری که میدونید کم ندیدیم منو تو. بله. مدل چی داره در این رابطه؟ که آیا این بازار جواب داده به تنهایی معیار کافی برای تکرار یک اوتلایر هست یا نه؟ اصلا نیست. بگو صحبت کن. این چند تا در واقع نیاز اولیه داره توضیح بدیم که بتونیم راجع به این صحیح تر صحبت کنیم. اولیش اینه که الگوریتم بر چه اساسی کار میکنه؟ الگوریتم یه اولویت داره. شما تا جایی که میتونی توی پلتفرم بمونی. بله. یعنی این همه چیز به این ختم میشه. تمام پلتفرم ها کاری که میکنن اینه. چرا محتوای شورت الان همه جا دیده میشه؟ چون محتوای شورت میتونه باعث بشه که شما زمان بیشتری رو در پلتفرم بمونی. اول تیک تاک آورد، بعد الان یوتیوبی که اصلا یوتیوب هویتش محتوای لانگه نمیتونه رقابت کنه. آره، محتوای شورت دوپامین راش کار میکنه این. آره آورد. این از این اولویت پلتفرم اینه. و قاعدتاً هر کاری که شما انجام بدی که به قول شما میتونه ریج بیت باشه، میتونه هر شکلی باشه که یک احساسی رو بر بیانگیزی که آدم ها بیشتر درگیر تو بشن، خب اینا هم قاعدتاً میتونه کمک کنه. و اینا دوباره دارم میگم یعنی تو اون مدل جا میگیره ها. میخوام بگم دقیقاً تو اون مدل جا میگیره. اصلا چیزی که من میگم نکن، چیزی که من میگم قواعد بازیه. ممکنه یکی تقلب کنه، ممکنه که هر کاری انجام بده. منتها شما به عنوان کسی که داری تولید محتوا میکنی یا به عنوان مخاطب باید آگاه به قواعد بازی باشی. قواعد بازی اینه. حالا یه قسمت دیگه پیش میاد، دوباره به عنوان محتواساز و به عنوان کسی که صاحب یک کسب و کاری هستین. شما صرفاً اگر هدفتون پول باشه یا صرفاً
هدفتون این باشه به هر قیمتی که شده ویو بگیرم، که به نظر من به هر قیمت شده ویو بگیرم در نهایت به این جلب نمیشه که شما بیشترین میزان پول رو در بیاری. چون گفتم پول از ریتنشنه که به وجود میاد، از اعتماده که به وجود میاد. منتها قاعدتا خیلی از آدم‌ها هستن که این کارو انجام میدن. منتها اگر که شما یک کسب و کاری باشی بیای مثلا پیش من، یا مثلا یه آدمی باشی بیای پیش من مثلا مشاوره مثلا چیز بخوای، من چی بهتون میگم علاوه بر اون قسمت مالی که این داستان میتونه برای شما داشته باشه، شما بحث کامیونیتی رو هم داری، شما بحث سلامت روان خودت رو هم داری. این چیزا رو ما در نظر بگیریم. شما در نهایتش علاوه بر اون پولی که داری در میاری، بازی جایگاه اجتماعی رو هم خودآگاه ناخودآگاه داری انجام میدی. اینکه خودتو با چه آدم‌هایی داری متصل می‌کنی هم داری این کارو انجام میدی. قاعدتاً اگر من بخوام با اون آدم‌های ایدئالی که توی ذهنم هست ارتباط داشته باشم، با کامیونیتی ایدئالی که توی ذهنم هست ارتباط داشته باشم، خود من میدونم که خیلی از کارها درست نیست انجام، به ضرر خودم تمام میشه انجام دادنش. ممکنه که من توجه یک قشر بزرگتری رو بگیرم، منتها من قشر هدف خودم رو ممکنه از دست بدم. متوجه هستین چی میگم؟ سر همین دوباره برمیگردیم به اون فرهنگ داد زدن. من به نظرم خیلی این قضیه نیاز داره که روش کار بشه و آگاهی رسانی انجام بشه. اول ویدیو گفتم اکثر آدم‌ها فضای مجازی رو وقتی شروع می‌کنن یه سری اشتباهاتی انجام میدن. خود من کلی اشتباه انجام دادم. الان متوجهش هستم. باید یکیه که کار طولانی مدت نکرده باشه متوجه بشه آقا من چقدر اینا رو میتونستم راحت‌تر انجام بدم. من اگه برگردم عقب چند تا چیزو به نظرم درست انجام دادم. اینکه اولی من خیلی عجله نکردم برای پول در آوردن زیاد. این خیلی به نفع من تموم شد. دوباره سر همون قضیه برندسازیه. از یه طرف دیگه این که من یه جاهای وقتمو خیلی هدر دادم، اونا رو من خیلی باید به نظرم توی این فرهنگ داد زدن اگه میخوای متوجه بشی خیلی باید حواست به اینا باشه. یکی از جاهایی که من خیلی زمان خودمو هدر دادم سر این بود که من نوع داد زدنم اپتیمایز نبود، بهینه نبود با اون برندی که داشتم. یعنی من محتواهای عمومی خیلی تولید کردم، داد زدم بدون اینکه هندونه دستم باشه. خیلی این کار انجام دادم بدون اینکه به هندونم فکر کنم. حالا البته یه سوال خیلی مهمی هم که اینجا پیش میاد اینه که آیا داد زدن بدون اینکه هندونه دستت باشه هیچ فایده‌ای نداره؟ من به نظرم یه فایده میتونه داشته باشه و اونم اینه که شما یاد میگیری چطور داد بزنی. این اتفاق میتونه برای شما بیفته. منتها دوباره چیزی که من بهش تاکید دارم اینه که شما صرفاً اگر از همون ابتدا هدفتون این باشه به هر قیمت شده بخوام پول در بیارم، شما بازی بزرگتر رو از دست میدی. ممکنه برای اینکه اونو بخوای به دست بیاری خیلی کار انجام بدی، به قول شما هر نوع محتوایی از قوانین بازی استفاده کنی که وجود داره، واقعا وجود داره قوانین بازی، ولی در نهایت به ضرر تو تمام شه. در منظومه فکری من حداقل هویت منحصر به فرد خودتون در نیش خودتون رو ابراز کنین، کلیدواژه‌های خودتون رو ابراز کنین، در نهایت شما یک اثر انگشت متفاوت خواهید داشت، منحصر به فرد خواهید داشت. حالا اینکه از چه فرمی استفاده می‌کنی اون بحثش فرق داره. حتی توی فرما هم به نظر من هر چند وقت یه بار شما باید فرم‌های جدید امتحان کنی، فرمایی که از صفره. شاید شما اون کسی باشی که اوتلایر میسازی. منتها واقعا بازی فضای مجازی آرش ما نخوایم ساده لوح باشیم، بازی بیرحمیه. آره بابا. مثلا قوانین بازی این چیزایی که میگی هست. داره. من میدونی دلم برای چه آدمایی میسوزه؟ برای آدمایی میسوزه که از این قوانین استفاده نمیکنن و فکر میکنن آدم خوبی ان که از این قوانین استفاده نمیکنن. اتفاقا میدونی اکثر آدمای کار درست، آدمایی که آدمای خوبی ان از این قوانین استفاده نمیکنن و اونا اکثر ضرر رو میکنن. در نهایت فضای مجازی پر میشه از آدمهایی که دارن به زور از این قوانین استفاده میکنن، پس بیشتر دیده میشن، داد زدن و بیشتر یاد گرفتن، هندونه دستشون هندونه درستی نیست و خیلی از آدمایی که هندونه درستی دارن، خیلی از آدمایی که اصلا قصد خوبی دارن، آدم‌هایی هستن که واقعا داستانی برای گفتن دارن، از این قوانین استفاده نمی‌کنن. چرا بعضی از برندها هم اون دفعه راجع به تانل با من صحبت کردی، به این موضوع پرداختم که بعضی از برندها هم از یه سری چیزا استفاده نمی‌کنن چون سری استانداردهایی هم مطرح کردن. اگه اون استفاده نمی‌کنی برای سود شخصی خودته. یه استاندارد مشخصی رو مطرح کردم که آره. درسته. اون استاندارد در نهایت به من آره شخصی خودت این کارو اصلا نمی‌کنی. اصلا اون کردیتی که پشت اون خوابیده برای من مهمتر از اینه که بخوام مخاطب دنبال توجه آدم‌هایی هستی که مخاطب شما هستن، نه توجه هر آدمی. داری راجع به توصیه به تولید محتوا صحبت می‌کنی، یه موضوعی که میدونم خیلی برات مهمه و بارها راجعش این ور صحبت کردی، دلم می‌خواد اینجا هم راجعش صحبت بکنین چون خیلی‌ها درگیرشن.
خیلی‌ها وقتی که شروع میکنن تولید کانتنت رو فکر میکنن زمانی میتونن موفق شن که به ایدئالی رسیده باشه، تجهیزات مشخصی داشته باشن که تو کمالگرایی اسمش رو میذاری که خب من وایسم تا برسه به اون نقطه. راجع به این موضوع هم صحبت بکن، چون میدونم راجبش مفصل صحبت کردی قبلا. به نظر من کمالگرایی دلیل اصلی که شما توی محتوا نتیجه نمیگیری در شروع. و الان چیزی که میخوام به توضیح بدم اینه که میخوام دقیقاً عملی مکانیکی توضیح بدم که چرا کمالگرایی باعث میشه شما نتیجه نگیری. فرق بین این محتواساز درست حسابی، محتواسازی که مثلا آماتور نیست، با محتواسازی که تازه شروع کرده نورشون نیست. مثلا شما به نظر من محتواساز خوبی هستی در حیطه کاری خودت. شما محبت داری. مرسی که ما این کردیت رو میدید. قربون شما برم. حالا شما در حوزه کاری خودتون محتواساز خوبی هستی. منتها فرق شما با کسی که تازه میخواد پادکست شروع کنه این نور و این میکروفون و اینا نیست. فرق شما با اون آدم اینه که شما انقدر این کارو انجام دادی، انقدر استمرار داشتی توی این مسیر که شما اطلاعات داری که اصلا چه چیزی جواب میده چه چیزی جواب نمیده. من مطمئنم اگه همه این نور و این تجهیزات رو از شما بگیرن، شما با یه گوشی باشی، شما باز هم کیفیت محتوایی که تولید میکنی، چون حرفی که تو محتوا داری فارغ از فرمش، حرفی که تو محتوا داری میزنی حرفیه که میدونی آقا این حرف نیازه که اصلا گفته بشه. شما قضاوت درست داری به عنوان محتواساز چون استمرار داشتیم. من پیشنهادی که دارم به هر کسی که میخواد محتوا رو شروع کنه میگم اینه که بگم در وهله اولی که شما داری محتوا رو شروع میکنی، توی اون بخش‌های اولیه کار شما اینه که داده جمع کنی. شما اصلا بفهمی چه چیزهایی درسته چه چیزهایی درست نیست، فرهنگ داستان رو متوجه بشی اصلا چیه، بیای توی باغ موضوعی که داری کار میکنی. و شما باید یک هنری داشته باشی. هنر چیه؟ هنر کم هزینه اشتباه کردن رو باید بلد باشی. ما معمولاً کسایی که میخوان محتوا شروع کنن چطوری این کار انجام میدن؟ طرف میره فکر میکنه آها من باید کلی نور و تجهیزات و اینا بخرم بعد شروع کنم به مثلا درست کردن محتوا. در صورتی که همه اینا رو میکنه، اون ایده‌ای که تو ذهنش هست رو پیاده سازی میکنه، میبینه اصلا هیچ کی استقبال نکرد. من یکی از پربازدید ترین ویدیوهای کانال تفسیر شعرم مربوط به اپیزود اول تحلیل رباعیات خیامه، تحلیل فلسفی رباعیات خیامه. با موبایل ضبطش کرده بودم. دقیقاً با موبایل و یک میکروفون داغون. درست. ولی مثلا اون اپیزوده فکر میکنم 200,000 بار دیده شد. خیلی از محتوایی که من اول ساختم همه همین مدلی بودن. منتها کمالگرایی توی اون چیزی که در واقع شما نیاز داری اینه که در وهله اول شما نیاز داره کم هزینه اشتباه کنی. یعنی چرخه های یادگیری برات خیلی سریع تونتون اتفاق بیفته. به زبان ساده یعنی چی؟ یعنی شما با کمترین هزینه ممکن، با کمترین زمان ممکن، خیلی سریع ایده هایی که توی ذهنت داری رو انجام بدی و اطلاعات جمع کنی، داده جمع کنی و بعد شروع کنی اون داده هایی که جواب دادن روشون سرمایه گذاری کنی. در واقع انجام دادن باعث میشه شما در باغ یک حوزه بیای و شما در شروع کمالگرایی باعث میشه که شما اشتباهات پرهزینه‌ای بکنی، چرخه های یادگیری برات سریع اتفاق نیفته. مثلا ممکنه منصرفت هم بکنه. آفرین، آره منصرفت بکنه. الان کلی آدم هستن کلی تجهیزات تو خونهشون دارن، هیچی هم نساختن تا حالا، رفتن گرفتن هیچ کار نکردن. اون فرمولی که من هر چقدر دارم محتوا بیشتر میسازم به این نتیجه میرسم اون فرمولی که استارتاپ‌ها دارن برای اینکه یه استارتاپ بیاد بالا، اصلا اون به طرز باور نکردنی برای یاد گرفتن و اکزیکیوشن، برای اقدام کردن در واقع جوابه، برای پروسه یادگیری جوابه. میگن چی؟ میگن یه ایده به ذهن شما میرسه، قبل از اینکه بخوای سرمایه خیلی زیاد و زمان خیلی زیادی سر اون ایدت بذاری، اون ایدت رو یه MVP ازش بساز، یه مینیمم وایبل پروداکت ازش بساز، با کمترین میزان ممکن، کمترین زمان ممکن، یه ورژنی ازش بساز که صرفا ساخته باشی و ببینی که اصلا آیا این ایده ارزش سرمایه گذاری داره یا نه. داده جمع کنی. سر همین داستان بفهمی چه چیزی جواب میده چه چیزی جواب نمیده. شما فرق شما به عنوان محتوا ساز حرفه‌ای با محتوا سازی که تازه میخواد شروع کنه اینه که شما میدونی چه چیزی جواب میده چه چیزی جواب نمیده. اینو از قالب انجام دادنه که در واقع درس هایی که شما گرفتی. شما تا جایی که میتونی در شروع باید چرخه های یادگیریت کوتاه باشه. اصلا کسی شما رو نگاه نمیکنه. من توی یوتیوب زبان درس میدادم، چه میدونم ولاگ گذاشتم، یه زمانی باور نمیشه آرش من میکروفونم دستم میگرفتم تو خونم راه میرفتم همون آپلود میکردم. الان هیچ کسی این چیزا رو یادش نیست. منتها من همه اونا رو انجام دادم، من میدونم چه چیزی جواب میده چه چیزی جواب نمیده. من تا حالا 500 تا ویدیو لانگ تو یوتیوب درست کردم آرش، 450 تاش بعد اینکه آپلود کردم نتیجه که می‌خواستم اون نگرفت.
منتها اون 450 تا باعث شده من بفهمم که چه چیزی جواب میده چه چیزی جواب نمیده. خودت ویدیو هم ادیت کردی؟ اولش آره با همه کارو خودم. مثلا یه گیری که دارم با خیلیا همینه که میخوان شروع بکنن و فکر میکنن نیاز به ادیتور دارن فلان دارن، در صورتی که کسی که خودش تا حالا اینم من به عنوان یه نکته میگم که اگه تولید میکنید دلتون میخواد محتوا تولید بکنید و دارید ما رو میبینید، من تجربه شخصی منه و فکر هم میکنم که تجربه خیلی از کانتنت کریئتورها باشه، تا زمانی که خودتون دست به اقدام برای نورپردازیش نزنید، خودتون ادیتش نکنید، هیچ وقت نمیفهمید که جلوی دوربین چه شکلی بهترید. درسته. یعنی نمیدونید اکتتون رو جلوی دوربین نمیتونید درست کنترل بکنید. وقتی خودتون ادیت میکنید ویدیو رو، خیلی بهترین رو بهش واقف میشید. من خودم به عنوان آدم کمالگرا که من کمالگرایی دارم، یعنی اون موقعی که شروع میکردم سعی میکردم نه اونقدر کمالگرا که باعث بشه اقدام نکنم، ولی سعی میکنم از همون چیزایی که دارم در بهترین حالت ممکن استفاده کنم که عقبم انداخت. یعنی من اینو بگم که منو عقب انداخت و میندازه. خیلی اوقات حساسیت زیاد هنوز هم نشون میدم، ولی یه توصیه که معمولا میکنم به آدمایی که کمالگرایی جلوی آغازشون رو میگیره و فکر میکنن که از فردا شروع میکنن، خیلی عملگرایانه تر از اینه. یعنی فقط به اینش نگاه نمیکنم. خیلی خوبه که تصور بکنی یا فردا میتونی شروع بکنی، ولی روزی 173,000 نفر تو جهان میمیرن. این میخوای شروع بکنی باید شروع بکنی. آره باد ما رو خواهد برد. آره دیگه میخوای شروع کنی باید شروع کنی. الان شروع باید بکنی. یه چیزی بگم، بهترین نوع محتوا میدونید چیه؟ بهترین نوع محتوایی که شما میسازیش. یعنی اگه این به این معنی نیست که نور و میکروفون و این چیزا مهم نیستا، ولی اگه من به این فکر می‌کنم که من حتما باید میکروفون داشته باشم، حتما نور داشته باشم، حتما بهترین دوربین داشته باشم بعد شروع کنم به محتوا ساختن و اینها مانع محتوا ساختن من هستن، خب اینا خوب نیستن. بهترین نوع محتوایی که شما میسازیش. اصلا تو مسیر رفته میتونی بهترش کنی و این تصورم باید بریزه کسی که میخواد کانتنت تولید بکنه دور. نه فقط کانتنت، حالا هر کاری که درگیر کمالگرایی است به خاطرش اون چیزی که فکر میکنید کمال نیست. آفرین. آره اصلا نیستون. یعنی شما در بهترین موقعیت شروع بکنید، 1 سال بعد واقعا نمیتونید ویدیو اولتون رو ببینید. یعنی اذیت میشید وقتی میخواید، یعنی با بهترین کیفیت و یعنی با بهترین تجهیزات ضبطش کردی، با بهترین شرایط ادیتش کردی، بازم دلت نمیخواد ببینی، چون اصلا 1 سال تولید کردی و گذشته. شما باید در مسیر رشد کنید. میدونی الان توی دنیای الان اون آدمایی که خیلی سریع دارن انجام میدن خیلی دارن نتیجه میگیرن. یعنی آقا هر ایده تو ذهنتون هست، دارین نگاه میکنید، هر ایده تو ذهنتون هست، از الان تا 6 ساعت آینده شما میتونید انجامش بدین. یک ورژن MVP هر ایده تو ذهنتونه سر کانتنت، از الان تا 6 ساعت آینده شما میتونید ورژن ضعیف ازش بذاری و انجام بده تا میتونی سریع انجام بده. تون انجام بده، درس بگیر. من همیشه میگم فرمول این که شما یادگیری موثر براتون انجام بشه consistency plus iteration، یعنی استمرار داشته باشی و تکرار هوشمند داشته باشی. هر دفعه یه چیزی راجع به خودت اصلاح کنی، ولی تا میتونی اون چرخه‌های یادگیری رو سریعتر انجام بده که داده جمع کنی ببینی چطوریه. منتها از نظر من میگم در نهایت تولید محتوا زمانی خوبه که فریکشن زیادی، استکاک زیادی جلوش نباشه. من همین الانم اینستاگرام برای من این مدلی شده، باور نمیشه. مثلا من تو کافه نشستم دارم کار میکنم، یه ایده بزنم میرسه همون رو ویدیو میگیرم میذارم، ریاکشن میگیرم، اشتباه کم هزینه میکنم، نمیرم ویدیو مثلا 1 ساعت راجبش بسازم زیر نور و فلان اینا، زیر نور و فلان، همونجا میگیرم نجم به طرف میگه مثلا این قسمتش به نظرم حرف درستی نمیزنی، بعد میگه آها راست میگه، عجب حرفی زد، این قسمتش به نظرم اگه داده بده میری حرفه‌ای‌تر تبدیلش می‌کنی به کانتنت. من اگه قرار بشه کانتنت حرفه‌ای تولید کنم، الان که عقلم میکشه، خلاقیت اثبات شده، کانتنتی که تست شده رو میرم چیز میکنم. توی یوتیوب محتوای بلند رو دارم میگم، ولی محتوای لانگ کوتاه اینستاگرام، شما قسمت خیلی مهمی از این پروسه داد زدنتون اینه که اصلا یاد بگیری چطوری با جلوی دوربین صحبت کنی. اصلا من چالشی که برای همه دارم، آقا قضاوت بقیه رو بی خیال، از خود ویدیو بگیر بذار. اون چیزی که شما فکر میکنی الان من ویدیو بذارم الان 1 میلیون نفر منو، اصلا برای هیچ کسی شما مهم نیستی. ویدیوهاتو بذار توی اینستاگرام، توی یوتیوب، به هر شکلی که خودت راحتی. حالا بعضی میگن آقا من جلوی دوربین اصلا راحت نیستم، میگم متن بنویس، هر جور به هر شکلی که میتونی. منتها این کارو انجام بده، بذار. آروم آروم شما متوجه میشی که داد زدن یک بخش اسنشال ضروری زندگی ماست. دوباره برگردیم به همون حرف تو. من واقعا به نظرم کسایی که بلد نیستن داد بزنن، خودشونو پرزنت کنن،
عقب میمونن از بقیه، بدون تعارف عقب میمونن از بقیه. یه موضوع دیگه هم هست که گفتی آدمایی که من احساس میکنم خیلی خوب آدم حسابی، آدمای خوبی ان، از این استفاده نمیکنن. یه واقعیت دیگه هم هست، اینکه این اقتصاد توجهه یه جایی خوبه، یه جاهایی هم واقعا باعث میشه که حتی توی فرمت ویدیو بلند شما کم کم از تولید محتوای عمیق فاصله بگیری. ببین من اینو تجربه کردم. فیوز سطحی نیست، یعنی مسائلی که توش مطرح میشه عمقیه. من سعی میکنم که بین سطور رو بخونم توی فیوز. برای مهمونام همینطور، یعنی اگر مهمونی هم دعوت میکنم سعی میکنم بین سطور حرفاش رو از قبل خونده باشم، بدونم. مثل اتفاقی که همینجا میفته، یعنی سعی میکنم که اگه ایده‌ای داره یا اگه ذهنیتی داره اینو بهتر واکاوی بکنم، مهمونمو بیشتر استنتاق کنم. ممکنه این برای مخاطب خیلی کلمه جذابی نباشه، ولی کلمه که باید براش استفاده کرد اینه که خب موازه‌ای که میگیره روشن‌تر باشه، قرص‌تر باشه، چارچوبش مشخص‌تر باشه. خب هر چقدر این محتوا عمومی‌تره ممکنه بیننده بیشتری داشته باشه، هر چقدر که تخصصی‌تره ممکنه بیننده کمتری داشته باشه. با اون مسئله اونم در کنارش البته چون خیلی نیچ میشه، مخاطب خاص خودش هم داره که اونم توجه ویژه‌ای بر آدم میاره، یعنی توجه اون جامعه هدفی که می‌خوایم میاره. بله. ولی حتی توی جامعه مخاطبین خودم وقتی کانتنتی تولید میکنم که خیلی درگیری ذهنی داره کمتر دیده میشه، خیلی هم زحمت بیشتر میبره. و اتفاقا میخواستم اینم بهم بگی، یعنی اینم به مخاطب بگی اگه پی تولید محتوا هست که پیشنهاد میدی از چه محتواهایی شروع بکنه، چقدر عمیق، چه پلتفرم هایی رو برای چه محتواهایی انتخاب بکنه. اینم خودش میتونه جذاب باشه. خب این که تعداد کسایی که به نوع محتوای عمیق‌تر علاقه‌مند هستن، خب این طبیعیه. توی جامعه هم همینه. شما مثلا بری توی کوچه مثلا با 10 نفر صحبت کنی، خب احتمالاً یه نفرشون به محتوای تخصصی علاقه‌مند باشه، محتوایی که حرف عمیقی داره، و ممکنه ولی مثلا 8 نفرشون به محتوای فان و اینترتینمنت مثلا علاقه‌مند باشه. این از این. و این طبیعیه و اتفاق میفته. منتها دوباره برمیگردیم به این بحث که شما زمانی که سر محتوای عمومی داری ویو میگیری، راحت هم ویو میگیری، ولی داری یک هزینه میدی. هزینه‌شو بعداً باید بدی. زمانی که می‌خوای اینو مانیتایز کنی متوجه میشی که هزینه‌اش چقدر زیاده. بله. هر چقدر که محتوای تخصصی تر تولید بکنی، به همون اندازه حتی اگه فالوور کمی هم داری میگیری، نوع در واقع مانیتایز کردنش متفاوته. باور نمیشه من کانال یوتیوب میشناسم 15000 نفر سابسکرایبر داره، 15000 نفر و $200,000 رو هر ماه داره در میاره. اون تو یه کار خیلی خیلی تخصصی در حوزه مثلا در حوزه کوچینگ کوچ هاست. یعنی مثلا شما خیلی چیز تخصصیه. خب خلاصه منتها من اگه بخوام به کسی بگم که محتوا شروع کنه، گفتم بزرگترین بازنده های فضای مجازی کسایی هستن که کار تخصصی دارن انجام میدن منتها خوب داد نمیزنن. مثلا بازنده ترین اینان، برنده ترین اون کسایی که کار تخصصی دارن انجام میدن و بعد روی محتوا خیلی سرمایه گذاری کردن. یعنی دوباره دارم میگم اون پیجایی که میبینی، پیج مثلا پوشاک، پیج طلاست، پیج مثلا یک آرایشگاه، مثلا یه چیز تخصصیه، ته اون قیف محتوایش یک محصول مشخصی هست. شما اگر متوجه بشین اونا چقدر دارن بیشتر پول در میارن، شب نمیتونی بخوابی. اونا خیلی بیشتر دارن پول در میارن به نسبت اون بلاگری که مثلا 2 میلیون فالوور داره. شما یه سره داری توی اکسپلور میبینی بعد فکر میکنی آها این الان بیشترین درآمدو داره. نه واقعا اون نداره. اون بنده خدا در نهایت اینفلوئنسرها کارمندای نسل جدیدن. اینفلوئنسرها اون گلادیاتوریه که انداخته وسط، یه سری اون بالا دارن دست میزنن. اینفلوئنسر چطوری داره پول در میاره؟ چون یه نفر دیگه داره خیلی بیشتر پول در میاره، اینفلوئنسر داره پول در میاره. برای همین من به شدت به همه توصیه میکنم، به خصوص کسب و کارا، به خصوص کسایی که کار جدی دارن انجام میدن، که روی سوشال میدیا خودشون سرمایه گذاری کنن. کسایی هم که کسب و کار ندارن و صرفا میخوان تولید محتوا کنن، من میگم 3 تا راه از شما تو فضای مجازی پول در بیاری. یا بلد باش چطور داد بزنی، این داد زدن رو میتونی بری به بقیه انجام بدی. من همین الان میتونم برای سر یوتیوب برم یوتیوب یا مثلا فضای مجازی، من داد زننده حرفه‌ایم. الان من میتونم برم به هر کی بگم آقا شما یه بیزنسی داری، اما باور نمیشه ما با یه سری شرکت خارجی داریم کار میکنیم، کارشون همینه، شرکت باتری هیبریدی داره طرف،
مثلا باتری هیبریدی مثلا چقدر امکان داره وایرال بشه. ما مثلا ویدیو براشون ساختیم توی یوتیوب، چه 50,000 تا ویو خورده تا الان. می‌بینید چقدر لید گرفتن از اون. منی که داد زدم برادر، الان میرم سراغ هر کسی که بیزنسی داره، میتونم برم من برم داد بزنم، اینو بده من بهت یاد بدم چطوری داد بزنی. از یه طرف دیگه تو اگه هندونه داشته باشی میتونی بری یکی که داد زدن بلده با اونو گیر بیاری صحبت کنی باهاش. منتها در نهایت برنده ترین آدما کسایی که هم هندونه دارن هم دارن داد میزنن و به نظر من این مهمترین چیزیه که میتونی انجام بدی. تو فکر کنم یادت نمیاد، ولی چیزی که داری میگی جالبه، بذار من بگم. تو یادت نمیاد چون سن سالم کمه دیگه. آره تو نسبت به من 30 شدم البته. تو دیگه از الان به بعد میگم اگه چیزی که میگی یادم بیاد یعنی پیر شدم. عمرن یادت بیاد. بگو. عمرن یادت بیاد، یعنی عمرن دیده باشی. تو تا حالا تو نیازمندی‌ها دیده بودی کسی دنبال کار بگرده؟ آره دیگه. خب آره بود برام. یکی از عجیب ترین شغلایی که توی نیازمندی‌ها میدیدی داد بزن بود. اینو احتمالاً تو ندیدی. جدی میگی؟ آره فروشگاه لباس جلوی در مغازه داد می‌زدن. جلوی مغازه داد. اصلا اسمش این بود که نیاز به داد بزن، دادزن نیاز داریم. الان داریم میگی دقیقاً همونه، برای همین یاد این افتادم، یاد این موضوع. آره ولی داد زدن در دنیای دیجیتال فرقش زمین تا آسمونه. من این مثالی همیشه میزنم، میگم که الان همین پیج یوتیوبی که من گذاشتم من داشتم از 2 سال پیش تا حالا 15 میلیون بار ویدیوهای لانگ آموزشی بلندش دیده شده. حالا من و تو کارمون یوتیوب، میدونیم ویدیو لانگ آموزشی مثلا 30 دقیقه درست کنی یه چیزی مثلا آموزش بدی، 15 میلیون چیز خیلی زیادی. من اگر که این چیزایی که دارم آموزش میدم برمی داشتم، میرفتم مثلا حضوری، میرفتم مثلا این مؤسسه، مثلا اون مؤسسه، این دانشگاه، اون دانشگاه، مثلا شروع می‌کردم اینا رو مثلا توضیح دادم. توی این مدت به چند نفر آدم میتونستم برسم؟ نه 500 نفر، 1000 نفر میتونستم درس بدم. منتها داد زدن من در دنیای دیجیتال باعث شده من به 15 میلیون نفر بتونم برسم. برای همین سواد اصلا دنیا همه چی داره به سمت این میره که شما بلد باشی چطور دیجیتال زندگی کنی. فرهنگ دیجیتال زندگی کردن رو بلد باشه. خیلی از چیزایی که ما الان داریم با هم دیگه اصلا بحث کردیم، وسطش صحبت کردیم، سر سواد اینه که در دنیای دیجیتال من چطور زندگی کنم که سلامت روان داشته باشم و بتونم از نظر مالی هم کارم جلو بره. وقتی میریم وارد این بحثا میشیم صحبت میکنیم، من هر دفعه قصه میخورم به واسطه این که الان من میدونم که توی ایران فکر میکنم آنتروپیک بند میکنه حسابا رو، کلاد بند میکنه حسابا رو. کسی که حساب، یعنی کسی که حتی میتونه پیمنتی هم به هر طریقی داشته باشه، اگه پیدا بکنه که از ایران شما اکانت رو داری استفاده میکنی بند میکنه. و این اصلا غم انگیزه. نقش ای آی چی میبینی تو این وضعیت در رابطه با همین اقتصاد توجهه؟ چون ای آی ساختن رو آسون میکنه. آره ساختن رو آسون میکنه. چه چیزی ساختن؟ آره کم هزینه تر میکنه. آره هزینه تولیدم وقتی میاد پایین قاعدتاً تولید میره بالا. تولیدم که دیگه میل بکنه به بی‌نهایت، توجه انسان کماکان وقتش 24 ساعت در شبانه روز دیگه. 2 تا چیز باید اینجا در نظر بگیریم. اولین جمله‌ای که خیلی مهمه اینه که هر چقدر که ما داریم میریم جلوتر، چطور ساختن داره آروم آروم ارزش خودش رو از دست میده و چه چیزی ساختن داره خیلی مهمتر میشه. یعنی چی؟ یعنی آقا من همین الان میتونم برم توی هیجن این دکور شما اینا رو همینو راحت انجام بدم. حالا هنوز یه خورده خودمون میدونیم تفاوت هست بین مثلا تصویری که هوش مصنوعی کاملا و تصویر معمولی، ولی بخوایم خیلی بدبینانه هم نگاه کنیم این تا 1-2 سال آینده از بین میره. عملا یعنی این که مثلا این کل این ستاپ که اینقدر براش خرج شده رو شما میتونی با ماهانه $20 داشته باشی. بعد رو اواتارت باید کار بکنین دیگه. آره ولی میتونی داشته باشی دیگه. خب در نهایت، حالا سوال دومین نکته مهم، در نهایت چه چیزی مهم میشه؟ فرق بین کسی که فرهنگ یه چیزو درک کرده و کسی که این کارو انجام نداده. دوباره فرق شمای محتواساز حرفه‌ای با کسی که تازه شروع کرده این نور و این چیزا نیست. اینا رو ای آی اینا میتونه انجام بده. فرقش پرامپتیه که شما مینویسی. پرامپت از دل چه چیزی میاد بیرون؟ پرامپت از دل قضاوت و استمرار شما میاد بیرون. اینکه شما سلیقه اینو داری اصلا چی بنویسی. این خیلی موضوع مهمی هم هست که داری میگی. معمولا تو شبکه‌های اجتماعی مخاطب با این مواجه میشه که مثلا عکسشو میخواد فلان مدل کنه، یه نفر میاد یه پرامپتی آماده کرده، لینک میگیره، فالوور میگیره، اون پرامپت رو ارائه بده. روی این کار بکنید تا میتونید روی این کار بکنید. بله خیلی از مشاغل از بین میرن، ولی خیلی مشاغل هم اینجوری به وجود میان. یعنی کسایی که پرامپت نویس حرفه‌ای باشن در آینده موقعیت‌های فراوانی خواهند داشت. آره دقیقاً. الان مثلا همین برنامه‌نویسی و این چیزا که میگن داره از بین میره، هنوزم فرقه. یکی کسی که برنامه‌نویسه با
AI کد مینویسه با کسی که نیست زمین تو آسمون. اصلا میشه خیلی درآمد راحت ترم کسب کرد، میشه امکان خیلی بیشتره. خشار وبسایت فیوز رو که من فکر کنم با صحبت کرده بودم تو 3 روز درست کردم. من با AI درست کردیم. با کلاد درست کردی؟ با کلاد و اوپن ای آی، با کدکس اوپن ای آی. تنها چیزی که میمونه در نهایت برند و پرسونال برنده. اگر که همین الان من برم مثلا بگم به AI بگم یک تصویری از علی دایی مثلا برام من بساز که مثلا این برند منو دستش گرفته، الان خیلی از ایرانی‌ها اینطوری خیلی بامزه، مثلا طرف رفته بود یه دونه مغازه مثلا بستنی فروشی توی قوچان، کریس رونالدو مثلا با زنش داره میره اونجا بستنی ولی در نهایت حالا داری اینو استفاده می‌کنی، کریس رونالدو در نهایت داری برند اون رو نشون میدی. خب به شما کلید واژه‌هاتون، بعد حالا بگم تکرار کلید واژه‌ها تا چه اندازه باید باشه؟ تکرار کلید واژه‌ها تا اندازه‌ای باید باشه که طرف بگه باشه دیگه فهمیدم بس کن. من واقعا این هندونه رو انقدر تکرار کردم، هدف این بوده که طرف تو خیابون هندونه دید یاد من بیفته. آره ولی من اگه هندونه ببینم میارم میذارم تو سر دیگه انقدر گفتی. نه آخه واقعا میگه همین چیزش گفت، میگه یه جوری انقدر کلید واژه خودتون نشون بده طرف اگه خواست تو هالووین شبیه تو لباس بپوشه بدونه دقیقاً چیکار کنه. این از این. منتها داستانش اینه که شما پرسونال برندتون رو اگه بسازین 2 روز دیگه توی جهان AI شما حذف نمیشین. ولی خب خیلی باید سریع براش اقدام کردیم. خیلی سریع باید براش اقدام کنیم. یعنی میره دیگه. یعنی تو 6 ماه آینده لب آره دقیقاً کنار است. یعنی از کلمات انگلیسی می‌خوام استفاده کنم. داری فخر می‌فروشی، من فکر می‌کنم احساس خدا اصلا فخر نمی‌فروشم. ولی مخاطب احساس می‌کنه من شما داریم این کارو می‌کنید. نکنم خدا اصلا. آخه اج چی میشه؟ اج من بگو چی میشه؟ گوشه. لبه. آره لبه دیگه گوشه. همون لبه‌ای. داریم سقوط. خلاصه داره این مسئله سقوط می‌کنه. من به شدت مشوق این هستم که شما توی محتوای خودتون از دهه 80 ها استفاده کنید. به نظر من کلی از شغل‌هایی که داره به وجود میاد و کلی از استراتژی‌های محتوایی که هر روز داره به وجود میاد از لبه استفاده کردن این نسل دهه 80 جنزی از ابزارهای مثل هوش مصنوعی و مثل ابزارهای دیجیتاله که در واقع باشن بزرگ شدن، خیلی خوبم بلدنش، نیتیو این حوزه هستن و سر همین قضیه کلی از شغل‌ها از این حوزه داره بیرون میاد و اینا به نوعی هم دارن فرهنگ استفاده کردن از شبکه‌های مجازی رو میسازن. شاید بزرگترین مثالش تیک تاک باشه و محتوای شورت، و هم کسایی هستن که این فرهنگ رو درک کردن. استفاده نکردن از اینا، مطالعه نکردن از دهه 80ها اشتباه خیلی بزرگیه که آدم‌ها و شرکت‌ها میتونن انجام بدن. خود من همیشه میگم معلم من توی محتوا دهه 80یان، من همیشه نگاه میکنم یاد میگیرم ازشون. به نظرم به صورت طبیعی خیلی چیزا رو دارن درست انجام میدن. از این نسل دهه 80 تا میتونین استفاده کنین. یکی از 2 تا از فرم‌های محتوایی که به نظر من خیلی خیلی مهمه و روز به روز داره مهمتر میشه، اولیش استریمینگه. استریمینگ خیلی مهمه آرش، خیلی مهمه. چند وقت پیش این سرویس لذت بخشه. آره و خیلی هم به دنیای واقعی نزدیک‌تره. تو استریم خیلی نمیتونی ادا و اصول خیلی زیادی در بیاری. آره چند وقت پیش مستر بیست یه دونه یه مسابقه فوتبالی بود که در واقع این کانتنت کریئتورهای مختلف می اومدن و اونجا با هم دیگه مسابقه فوتبال میدادن. یه حالت برندینگی بود قبل از جام جهانی و اینا. و خیلی جالب بود. از قشرهای مختلف اومده بودن، کریئتورها رو دعوت کرده بودن. مثلا تولید کننده محتوای شورت بود، تیک تاکرها بودن، اینستاگرامرها بودن، یوتیوبرها بودن و در آخر استریمرها بودن. اینا به ترتیب وارد میشدن. مثلا تولید کننده محتوای شورت تیک تاکر می اومد، یه سری آدم دست میزدن. یوتیوبر می اومد، دستا بیشتر میشد. بعد یه استریمرها می اومدن، استریمرای مثلا آیشو اسپید و اینا همه داشتن دست میزدن. چرا؟ چون اینها زمان بیشتری با مخاطب میگذرونن و از یه طرف دیگه اعتماد سازی بیشتری انجام میشه. وقت برای داستان گفتن خیلی بیشتر دارن. حالا نکته خیلی مهم اینه که یک پدیده دیگه‌ای از دل جنزی داره بیرون میاد روی همین استریمینگ. نوع دوم محتوایی که به نظر من خیلی ارزش سرمایه‌گذاری داره و اونم کلیپینگه. این کلیپینگ رو شما هر روز دارین میبینین، همه جا داره اتفاق میفته، توجه شما رو همیشه داره میگیره، منتها شما به اندازه کافی حواستون به این قضیه نیست. کلیپینگ یعنی چی؟ یعنی شما یک محتوای بلند رو ورداری و اینو به کپسول هایی که میتونه وایرال بشه تبدیل کنی. کلی از این پادکست هایی که شما تیکه تیکه توی اینستاگرام میبینی، خب اینا چیه؟ اینا کلیپینگن دیگه. ما خودمون هم این کار میکنیم. خیلی ادیتور هم هست که الان دارن از این سبک وارد میشن. کم دارین کار انجام میدن. دیگه نمیخوام حوصله اعصاب مخاطبمون رو خورد بکنیم. اعصاب مخاطب تو چرا خورد می‌کنی؟ یعنی ما روزی یه دونه شورت ویدیو ارائه میدیم. چرا فکر می‌کنی اعصاب مخاطبت خورد میشه؟ استراتژیمون اینه که ترجیح میدیم روزی یه دونه بدیم، بیشتر نه. چون نمیخوان دیگه اون دونه رو برداره بزنه تو سر ما. بذار ما هم بذار ما برندمون اینجوری کار میکنه. شما هم در نهایت اونو برای سود شخصی خودتون دارین انجام میدین. آره حتما.
دقیقاً. درسته. یعنی اصلا استراتژیمون همینه که از یه حدی بیشتر جلو چشم نباشیم ولی تا یه حدی باشیم، کمیاب باشین. اینم آره خیلی از برندها اینو دارن. حالا منتها در واقع مثلا شما این امیرحسین قیاسی و اینا رو یه سره داری میبینی، یا مثلا کلی از یوتیوبرهای مورد علاقتون یه سره داری میبینی، شما فکر می‌کنی که اینا مهندسی شده نیستش، همینطوری رندوم داری میبینی. نه حتما که دیگه فکر کنم مخاطبم بدونه اینو که از همه صفحات یهو میبینه. اینا چیکار میکنن؟ یه محتوای بلند تولید میکنن، بعد یهو مثلا 20 تا کلیپر، کسایی که کلیپای کوتاه درست میکنن و میندازن توی این محتوای بلندشون، اینا میان تا میتونن از این کلیپای کوتاه درست میکنن. خود ویدیو بلند رو میبینی مثلا 20000 تا دیده شده، مجموع کلیپاش توی اینستاگرام نزدیک مثلا 20 میلیون 30 میلیون دیده شده. در واقع شما کل اون ویدیو رو دیدی ولی تیکه تیکه دیدی. کل گفتگومون از نگاه کسی بوده که میخواد اتنشن بگیره. بله. یه ور دیگه هم داره این اقتصاد توجه، اون انسانیه که داریم توجهش رو میگیریم. از ایده کسی نبوده که میخواد توجه بگیره، از ایده کسی بوده که میخواد به واسطه گرفتن توجه برند بسازه. آره دیگه، قاعدمون همین بود. از ابتدای گفتگومون راجع به همین صحبت میکردیم که دیگه به اون هندونه فکر کرده که داره این کارو میکنه دیگه، قرار شد هوشمندانه آدمی که هوشمند باشه. بله فکر. بنابراین نگاهمون از دید این آدمه بود که یه هندونه داره میخواد اتنشن رو بگیره. یه طرف دیگه هم داره اون آدمه که توجهش رو داریم میگیریم، که من فکر میکنم این پس گرفتن توجه هم ممکنه. چرا؟ دارم میذارم تو کاست قشنگ، دارم میذارم تو کاسه جفت. میتونی بگو. دارم میذارم تو کاسه جفتمون. چون اگه هزاران میلیون ها آدم حرفه‌ای یاد بگیرن که چطور این اتنشن رو بگیرن، کپچر بکنن، شاید مهمترین مهارت آینده من این باشه که اجازه ندم این اتفاق بیفته. بحث پرایوسی. بله. یعنی اگه به جای کریئتور از زاویه مخاطب به این مسئله نگاه کنی، چی بهش میگی؟ بذار تو کاسه خودت حالا. آها، من سوال تو درست متوجه شدم که اصلا راجع به موضوع مهمی صحبت کنیم. یعنی شما به عنوان یک مخاطب داری میگی که آقا من اگه نخوام توجهمو بقیه بدم، من میگم ماها داریم تلاش میکنیم که توجه بگیریم و او از جایی به بعد باید بتونه توجهشو پس بگیره. بله. برای اون چی داری؟ چون من و شما زیاد میشیم یواش. زیاد میشه. اون نمیتونه توجهشو پس بگیره از یک جایی به بعد. باید به عنوان مخاطب دوباره سواد دیجیتال خودش رو افزایش بده. اولا توجهشو به چه آدمایی میده، دومی رو بدونه که توجهش محدوده، سومی رو بدونه که سلیقه‌اش که گفتیم در عصر AI مهمترین چیزه بر اساس چیزایی به وجود میاد که داره میبینه و میشنوه، به زبان ساده داره وارد مغزش میکنه و اگه چیزای خوبی وارد ذهنش نشه هزینه خیلی مهمی قراره بده و باید همه اینا رو بدونه. برای افزایش سواد دیجیتالش چه پیشنهادی داری؟ برای افزایش از نگاه مخاطب اگر بخوای نگاه بکنی، نه فقط از نگاه تولید کننده محتوا. خب من نمیدونم مثلا چی بگم. میتونم اینو بگم که آقا یه مدرسه‌ای باشه، مثلا یه دوره‌ای باشه، مثلا شما بری تماشا کنی. من خیلی دوست دارم هم چیزایی بسازم. آقا شما به عنوان مخاطبم میای مثلا هم چیزایی باشه. متاسفانه به فارسی که اصلاً همچین چیزایی نیست که شما یه جایی باشه بری سوادتو بیشتر کنی. شاید همه این چیزایی که داریم میگیم، من کل حرفم توی این اپیزود قوانین بازی رو من داشتم میگفتم. من به هیچ عنوان راجع به اخلاقی بودن یا اخلاقی نبودن اینها صحبت نمی‌کردم. چون اصلا مسئله پیچیده اخلاقی بودن یا نبودن هم خودش مرزهایی داره که برای همه یه مدل نیست. آره یه مدل نیست، ولی اینا قوانین بازی بود. شما به عنوان مخاطب هم باید بدونی قوانین بازی چیه. اکثر آدما نمیدونن که اصلا توجه اینا گرفته میشه، این توجه اصلا یه جایی هدایت میشه. فکر می‌کنم مثلا اون که محتوا تولید میکنه همینطوری تولید محتوا داره میکنه. نه، تولید محتوا نمیکنه. برای شما میگه عدد فلان و کامنت بذار، توجه شما داره میگیره، هدایت میکنه یه جایی. و همین میدونید چیه؟ ما اگه واقعا سرمایه گذاری کنیم روی این قضیه که سواد مخاطب روی اقتصاد توجه بیشتر بشه، اون موقع کلی از این کلاهبرداری هم کمتر اتفاق میفته. آرش، مثلا من یه چیزی که همیشه به مخاطب میگم میدونید چیه؟ میگم هیچ وقت برای اطلاعات پول ندین. آقا اطلاعات همه جا هست. میخوای دوره بخری یا دوره بفروشی، مثلا اکثر دوره‌ها چی ان آرش؟ اکثر دوره که دارن میفروشن چی ان؟ طرف رفته یه سری چیز جمع آوری کرده، مثلا رفته اون ورژن خارجی رو نگاه کرده، بعد اومده اینو پکیج کرده، میگه آقا 5 میلیون. خب اون اطلاعات چرا میخری؟ پیاده سازی اطلاعاتو بخر. اگه میخوای یه چیزی بخری، پیاده سازی اطلاعاتو بخر، ایمپلمنتیشن رو بخر، نه که صرفا اطلاعاتو.
چقدر من رفتم خودم رو باسواد کنم که اینجا چطور زندگی کنم، توی این گوشیم چطور زندگی کنم، چقدر رفتم خودم رو باسواد کردم. کسی اومده من یاد بده؟ من از 24 ساعت 8 ساعتش که خوابم، بقیه‌شو چه میدونم دارم زندگی میکنم، 6 ساعتش هم که تو این گوشیمم. برای اون زندگی عادی ما کلی مدرسه میریم، والدین به ما توضیح میدن آقا این کارو بکن این کارو نکن، مدرسه ما اینو میگه اونو میگه، که الان اینکه چقدر کافی باشه نباشه یه بحثه. تو هیچ کسی به ما نگفته اون 6 ساعتی که داری تو گوشی میگردی که داره فرهنگ تو رو میسازه، که توجه تو با مقیاس بالا داره جابجا میشه، تو اینجا باید چطور رفتار کنی، چه به عنوان مخاطب چه به عنوان کانتنت کریئتور. من پیشنهاد ولی براش دارم. چی؟ پیشنهاد برای مخاطب دارم. تا یه ذره به ذره احتمالاً من و تو شما تولید کننده محتواست در قالب عمومی، حالا اونی که داره محتوای ارزشمند تولید میکنه، یعنی ارزشی خلق میکنه اونو ارائه میده و بعد توجه رو به واسطه اون ارائهش جلب میکنه. مخالفی احتمالاً لازم مارکتینگ داره. نه من هنوز نشیدم چی میخوای بگی، صرفا مخالفم. چرا؟ همینطوری میخوام یه بار مخالفت کنم باهات ببینم چی میشه. خب باید استدلال بیار که با هم مخالفت بگو دیگه، بگو من استدلال میارم دیگه. چون میدونم سویت رو میدونم کدوم بره. آره نگاه من اینه که تو به ماجرا اینجوری نگاه میکنی، من بازش میکنم. حالا که نگاهت اینجوریه احتمال میدم که آره داری مسئله رو گفتم دوست داری این مسئله رو فقط اقتصادی داری میبینی، ولی وارد یک مسابقه داریم میشیم. خب یعنی از نگاه مخاطبم باید به این مسئله نگاه بشه دیگه. من به خاطر اینکه من نقطه ایستادم که معتقدم نگاه من اینه که من باید تو محتوا خلق ارزش کنم، در غیر این صورت تولیدش نمیکنم. من اینجوریم. این لکچر رو برای همه نمیدم ولی من اینجوریم. اگه هیچی پول نگیری محتوا تولید میکنی تا جایی که بتونم. آره تا جایی که بتونم خلق ارزش کنم. آره ممکنه بکنم تا یه جایی، نه اینکه بتونم. قطعا استمرار نخواهد داشت چون امکان پذیر نیست. آره یعنی اگه بگیم که من تا قیامت میشینم خودم رو صرف این کار میکنم که دارم دروغ میگم. ولی اگه بتونم حتی از جای چیزی، از جای درآمدی داشته باشم صرف این بکنم که سعی بکنم خلق ارزش بکنم، واقعیت اینه که این خلق ارزش برای من اینکام داشته یعنی برای من داشته. خب داشته دیگه. داشته. شاید به همین دلیله که این شکلی دارم بهش نگاه میکنم. یعنی امروز زاویه نگاه هم با روزی که میخواستم مثلا اقدام بکنم به تولید محتوا در زمینه تحلیل و تفسیر ادبیات، امروز نگاه هم ممکنه فرق بکنه. اون روز خیلی به کانتنت زرد حساس تر بودم تا امروز. اون روز خیلی ایدئال های سفت و سخت تری توی ذهن من بود. هنوزم از یک سری خطوط من حاضر نیستم گذر بکنم، ولی کسی که گذر میکنه رو یه ذره بیشتر درک میکنه چون تولیدش هزینه داره. ولی از جانب مخاطب میخوام به این مسئله نگاه کنم. ببین وارد مسابقه میشیم اینجوری که داری میگی، یعنی یه طرفش آدم هایی هستن که کانتنت کریئتورن، تجربه این کار دارن، یه ورش من و شماییم، هوش تولید این رو پیدا کرده، اگه نداشته هم بر اثر استمرار داده تحلیل کرده، متوجه شده چه باید بکنه، میدونه چطوری هوک بسازه، میدونه چجوری ریتنشن بگیره، میدونه در کدوم پلتفرم دقیقاً تو چه ساعتی نوتیفیکیشن بفرسته، میدونه چجوری احساس ایجاد بکنه، میدونه چجوری نیاز ایجاد بکنه، میدونه چجوری خشم ایجاد بکنه اونی که این کار رو میکنه، فومو بسازه، نمیدونم کاری بکنه که یه ثانیه مخاطبو بیشتر اونجا نگه داره. از نگاه هر کدوم من و شما ممکنه این منطقی باشه، چون من و تو داریم به نگاه میکنیم که من دارم برای این اقتصاد توجه من دارم برای گرفتن توجه رقابت میکنم. درسته بله. تا اینجا اوکی؟ داریم رقابت میکنیم برای گرفتن توجه. درسته بله. وقتی همه با همین کارو میکنن، نتیجه برای اون فردی که توجهش رو به من و شما داده نتیجه عجیب و غریبی است. اون تکه تکه شدن ذهنشه، نداشتن تمرکزشه، اضطراب بیشترشه، مقایسه دائمیشه. همین که الان من و شما نشستیم اینجا داریم راجع به تولید محتوا صحبت میکنیم و پیشنهاد میکنیم که آقا شما کمالگرا نباش، از کجا داره این در میاد؟ از اینکه ما میدونیم که یکی اون بیرون داره اینو میبینه و میخواد اینو تولید کنه، یعنی مقایسه میکنه خودش رو. آها بله. خودش رو با من، با شما، با اون، با فلانی مقایسه میکنه که سال‌هاست این کار رو داره میکنه. این مقایسه دائمی ایجاد میکنه احساس این که اگه یه چیزی رو نبینه، یه چیزی رو از دست داده، این اضطراب ایجاد میکنه. اینجا پارادوکس به وجود میاد. درسته بله. ممکنه از دید تولید کننده محتوا که من و شما باشیم، مهارت این باشه، مهارت آینده این باشه که چطور توجه رو بگیریم.
ولی من میخوام از جانب مخاطب هم که قصد این کار رو نداره و تو احساس میکنی که اشتباه میکنه که نداره، ولی من میگم شاید بنا به هر دلیلی علاقش، میلش و تواناییش رو نداشته باشه یا شبیه به من و تو به مارکت نگاه نکنم، این رو بگم که شاید مهارت مهمتر آینده هم این باشه که چجوری این توجه رو صرف میکنه، یعنی چطور این توجه رو پس میگیره. برای این ازت پرسیدم که توصیه چیه، چون اگر همه بخوان در این زمینه رقابت کنن یک تشویشی در ذهن مخاطب به وجود میاد که در این جهان سوشال مدیا غرق خواهد شد و وقتش رو تلف خواهد کرد. درست. چیزی که من تو ذهنمه، نمیدونم با این مخالفی یا نه، ممکنه برای کسب و کار من و تو خوب نباشه این حرفی که دارم میزنم. آره راه حل من اینه که راه حلی که من در ذهنم هست اینه که مخاطب شاید بهتر باشه توجهش رو هم مثل پولش مدیریت کنه. اقتصاد توجه. این پولش مدیریت بکنه از این جهت که همونطور که حاضر نیست هر کسی به حساب بانکیش دسترسی داشته باشه، هر اپی رو نداشته باشه، هر نوتیفیکیشنی رو دنبال نکنه، هر محتوا سازی رو هم اجازه نده که دسترسی بی قید و شرط به ذهنش داشته باشه. این برای من مهمه، این یعنی لکچر من به حساب میاد در این زمینه. به خاطر اینکه مثلا اینستاگرام نداشته باشه. نمیگم اینستاگرام نداشته باشه، ولی انتخاب بکنه که وقتش رو صرف چه کانتنتی میکنه. بیشتر این شخصیه دیگه. آره شخصیه. بیشتر توصیه من، حداقل نگاه من اینه که ورودی‌ها رو عمدن انتخاب بکنه. پیشنهاد اول من اینه که کمتر فید مصرف بکنید، به ضرر احتمالاً مایه تولید کننده محتوا هست، یعنی بیشتر خودتون انتخاب بکنید که چی ببینید. چیزی که داری میگی اصلاً به هیچ عنوان کاربردی نیست. تو داری چیز درستی، چیز خیلی بدیهی رو میگی. یا فضای مجازی کمتر مصرف کنید. نه، کمتر فید ببینید. آقا باشه فید، من اکسپلور کمتر برو. در نهایت آدم‌ها اتفاقی که میفته اینه، تو چه بخوای چه نخوای آدم‌ها از اکسپلور استفاده میکنن و آدم‌هایی مثل من و تو، اگر که آدم‌هایی که احساس میکنیم حداقل فید بریم، اون چجوری میخواد ما رو پیدا کنه که بعد انتخاب بکنه که چی میخواد ببینه. درست. خب این در نهایت چی میشه؟ اون آدم چه بخوای چه نخوای از اون استفاده میکنه، عملیات که داریم میگیم عملیات رو من 100% قبول ندارم. مشکلت اینه که 0 و 100 میبینیش. من منظورم این نیست که طرف کلا فیدو بذاره کنار، که 0 و 100 نمیبینیش. من میگم نکن اعداد که دروغ نمیگه. از 5 سال پیش تا حالا آدما چقدر محتوای شورت میبینن؟ از 5 سال پیش تا حالا چقدر دارن اکسپلور تماشا میکنن؟ خب همین الان ما کلی آدم درست حسابی ما میشناسیم، آدمای درست حسابی استاد دانشگاه و خفن درست حسابی نصف تایمشون تو اکسپلور نیستن. زمانی که شما محتوای درست حسابی در اکسپلور نداشته باشین، آدم‌ها دارن چی میبینن؟ سلیقه اینا رو چی داره شکل میده؟ آدم‌ها چی میبینن؟ اینو به من میگی اول. هر چیزی که اونجا قرار داره رو میبینن. چیا بیشتر دیده میشه؟ هر کسی که داد زدن و خیلی بلده ولی حرف درست حسابی برای گفتن نداره. الان سوشال میدیا پر از اینه، پر از آدمایی که داد زدن حرفه‌ای، یعنی بی‌نظیرن تو داد زدن، منتها حرفی ندارن که واقعا به درد شاه نفر بخوره. پیشنهادت به مخاطب چی الان تو این موقعیت؟ اصلا پیشنهادی ندارم به مخاطب. تو دنبال اینه که میگه راه حلی وجود داره، حتما ما راه من نمیگم راه حلی وجود داره. من کل حرفم اینه که ما در واقع مخاطب خودش سر سلیقه خودش سود نمیکنه. کسایی که کار درست حسابی دارن انجام میدن، اگر که فعالیت خودشونو بیشتر کنن، دادزننده حرفه‌ای تر باشن، اونها باعث میشن که بخش خیلی زیادی از واقعیتی که ما در فضای مجازی داریم میبینیم اطلاعات خوب باشه. آقا من و تو آذربایجان چی نمیبینیم توی این رویا پردازی، تو رویا پردازی داری میکنی، میگی که نیست، هست یا نیست. این به نظر تو همه میتونن به اون نقطه برسن؟ به نظر حرف من نسبت چیزی که تو داری میگی پرکتیکال تره، که همه آدما بیان انقدر توجه جلب بکنن. همه آدما رو تو 0 صدی داری نگاه میکنی. چند درصد آدما یوزرن، چند درصد تولید کنندن؟ به من بگو. کدوم پلتفرم؟ بستگی تو اینستاگرام. نمیدونم من. بدون حتما یوزر، حتما مصرف کننده بیشتر از تولید کننده است. اصلا نباشه که باید درشو گل بگیری. مصرف کننده بیشتر از تولید کننده است. بله، مصرف کننده محتوا بیشتر از تولید کننده محتوا. ولی چند درصد؟ مثلا اینستاگرام داری میگی، اینستاگرام چند درصد؟ اصلا نمیتونه کمتر باشه، به درصدش کاری ندارم، میتونم چک بکنم، ولی حتما بیشتره. میگی پرکتیکال تره؟ نه، من دارم راجع به اون بخشی صحبت میکنم که تعدادشون بیشتره. ببین تو داری از نگاه تولید کننده محتوا میبینیش و ایجنسی رو کلن از به واسطه این که پلتفرم ها دارن رو الگوریتمشون کار میکنن، ایجنسی رو از مخاطب میگیری. من مسئولیت اجتماعی خودم میدونم که به مخاطب بگم ببین
اینجوری اگه بخوای گیر بکنی اون تو در نخواهی اومد. من میگم تنها حالتی که این مشکلات حل میشه اینه که همه ماها سواد دیجیتال خودمون رو ببریم بالا. استرالیا اومده چیکار کرده؟ اگر حالا اینو دابل چک کنین، چیز نمی‌کنم، سنش مطمئن نیستم، ولی اومده مثلا زیر 16 سال مثلا صفحات مجازی رو بند کرده براش. تنها حالتی که شما اینا تاثیر نده شما باش مخالفم کاملا. خب نه میگم مثلا از این استراتژی اومده استفاده کرده. اوکی، ولی در نهایت همه کاری که ما میتونیم انجام بدیم که سواد دیجیتال خودمون رو بالا ببریم. حتی اون چیزی هم که شما داری میگی که میگی آقا مخاطب امکان اینو داشته باشه که خودش انتخاب کنه، در صورتی بیشتر میشه که مخاطب سواد دیجیتال بیشتری داشته باشه. حتی اگه ببین، من نمیگم نره اصلا فید ببینه، میگم کمتر فید ببینه. فید اگه تا جایی که میتونه فید نبینه. اگه میتونی برو فید نبین. بحثم اینه که من حداقل ترجیح میدم به عنوان مسئولیت اجتماعی از نگاه تولید کننده محتوا مخاطب و صرفاً ابزار گرفتن مخاطبم و ابزاری نبینم که توجهش تنها ارز قابل مبادله من باشه. حرفم اینه، من فکر میکنم بهتر میتونم اینجوری بهت بفهمم چی دارم میگم، چون روانش برای من مهمه و من به نظرم مسئولیت اجتماعی ما باید داشته باشیم. اینو منم موافقم با تو، ولی من به نظرم شما اینو با آموزشه که میتونی انجام بدی و اگه بخوای آموزش بدی باید توجه بگیری. به زبان ساده. شاید اونایی که توجه رو گرفتن وقتشه که شروع بکنن با آموزش دادنش. آره خیلی بهتره. چون اضطراب اجتماعی افزایش پیدا میکنه. میبینی یعنی دائما دارن این که میگی، قبول دارم این که پلتفرم ها هزینه میکنن برای اینکه نگه دارن مخاطب و درون خودشون. آزادی هم حکم میکنه که اونها بتونن کارشون رو بکنن، مخاطب هم انتخاب داشته باشه برای اینکه چی ببینه، چقدر ببینه، وقتش رو صرف چی بکنه و هزینه‌ش هم بده. یعنی یه جایی به بعد میبینه که هزینه‌ش یه جایی بیشتر صرف دیدن کانتنت کرده، خودش ممکنه بخواد مسیرش رو عوض بکنه، خودش میدونه. ولی از اون ورم متخصصین بسیاری دارن بابت آثار روانی صحبت میکنن. درسته. به عنوان تولید کننده محتوایی که حداقل توجه رو گرفته در گذشته، شما، من یا خیلی دیگه، من این مسئولیت اجتماعی برای خودم تعریف میکنم. این برای این نیست که من شوی این رو بخوام اجرا بکنم که نه من خیلی مخاطب برام مهمه. برای انتخاب موضوعاتی که صحبت میکنیم معمولا از مخاطب هیچ موقع نظرسنجی نمیکنم. ولی اینطور هم نیست که من با این دیدگاهت مخالفم که هر کاری میکنی برای برندته. نه، همیشه اینجوری نیست. چون نه من اینطور نمیگفتم، این بخشش برای چون ما خیلی از محتوایی که به عنوان مثال من تولید میکنم، ما تولید میکنیم، خیلی میشناسم تولید کننده محتوا که تولید میکنن، از نظر تو احتمالا حماقت تولید کردنش. یعنی یه جایی به بعد اون میزان بازخوردی که داره بابت وقتی که براش میذارن حماقت محضه. آره من خودم کلی سال همین کار انجام دادم دیگه. 3 سال هیچ ویدیویی نمیدم. میگم از نگاهت حاضری بازم تولید بکنی؟ چی تولید بکنم؟ همین کاری که میکردی رو، یعنی کانتنتی تولید بکنی که اون میزانی که براش وقت میذاشتی از اون ور نمیتونستی ازش درآمدزایی بکنی؟ جوابت این میشه که اگه فقط بخوام کانتنتی تولید کنم که هیچ درآمدی نداشته باشه، نه. منتها همین الانشم من مثلا توی 4 تا ویدیو که میدم، یکیش اونیه که میدونم ویو زیادی نمیگیره ولی میدونم خیلی ادویکیشنال، آموزشی. پس این معنیش این نیست که اینو داری برای چی انجام میدی؟ اینو برای انجام میدم همون چیزی که شما میگی، مسئولیت اجتماعی. برای برندت انجام میدی یا نه؟ هم میتونه برای برند باشه، تو ناخودآگاه هر کاری میکنی برای برندت داری انجام میدی. منتها یه قسمتش هم هست که مثلا من دارم نگاه میکنم، انا همین اصلا ویدیو بلندی که من درست کرده بودم، همین ویدیویی که اصلا من به خاطرش اینجا هستم، خب یه قسمت خیلی زیادش به خاطر برند شخصی منه. من که مثلا کار خیر که نخواستم 100% انجام بدم که. منتها بخش خیلی زیاد دیگهش به این خاطر بوده که من دارم نگاه میکنم میبینم خیلی از آدما شبیه 3 سال پیش من، 4 سال پیش من دارن زمان خودشون هدر میدن. تو چالن دارن. آره میگم خب الان قربونت برم تو اینجا یه جمله بشنوی، یعنی همین یک جمله ساده که بازی فضای مجازی بازی گرفتن ویو نیست، بازی ساختن برند به واسطه گرفتن ویو است. همینو اگه یکی واقعا درک کنه، مثال ما رو متوجه بشه، ممکنه که کلی زمان و انرژی خودش رو هدر نده. و یه چیز دیگه هم هست، ساختن برند. وقتی ما داریم راجع به ساختن برند و اعتبار صحبت میکنیم، این در نهایت یک جایی به نفع جامعه هم تموم میشه. چرا؟ من این چیزی که خیلی باش مخالفم، مثلا چیزایی که پیجایی که میگه از این پیجای آموزشی بزنیم که مثلا چهره نشون ندیم و فلان و اینا. من و شما الان داریم چیزی آموزش میدیم، داریم حرفی میزنیم، اگه اشتباهی بکنیم 2 روز دیگه طرف میدونه آقا بیا دقیقاً سراغ کی چی بگه، چون پرسونال برندی داریم.
برندی داریم و من پول درآوردن من بسته به اینه که اعتبارم چقدر زیاده. دیگه اون مسئولیت پذیری هم پشتش هست، مهم اتفاقا اون ارزشمندتر میکنه اون برند. ولی زمانی که شما هیچ برندی نداشته باشی کلاهبرداری خیلی راحت میشه. مثلا طرف مثلا پیج آموزشی زده، مثلا 200,000 تا فالوور داره، مثلا قیافش معلوم نیست که هر چی بخواد میتونه بگه. بعد تو میخوای انتقاد کنی، خب به کی انتقاد کنی؟ کی هستن تو؟ سر همین قضیه به نظر من برندسازی و این داستان این که اصلا کلیدواژه‌های درست داشته باشی در نهایت از نظر اعتباری و از نظر اعتمادی به خود جامعه هم کمک میکنه. منتها چیزی که شما میگی رو من بله موافق باش هستم که education واقعا فهم کنم تحصیلات، این که ما برای این انقدر سر سخت گیرم که ما تو جامعه زندگی نمی‌کنیم که آموزش پرورشش این کارو بکنه. آره این در واقع نسل جدید باید این کار رو انجام بدن. اون دست اندازی که همه ازش رد میشن مدرسه است و تو مدرسه آموزش پرورش تنها چیزی که بهش اهمیت نمیده اینه، یعنی سعی میکنه صورت مسئله رو کلا پاک کنه، دسترس عمومی خارجش بکنه. من فکر میکنم در کنار درآمدی که ما از سوشال مدیا داریم، برندی که برای خودمون میسازیم، محصولی که ارائه میکنیم، هندونه‌ای که میذاریم وسط، من فکر میکنم مسئولیت اجتماعی در این رابطه هم داریم، در رابطه با سلامت روان مخاطب خودمون هم داریم. علت این که من اینجوری بهش نگاه میکنم که تو معتقدی پرکتیکال نیست، ممکنه کارآمد خیلی نباشه، ولی من معتقدم که اگه 2%، 3%، 10% از وقت اون مخاطب رو هم نجات بده، نه برای اینکه توی سوشال مدیا نباشه، اگر تو سوشال مدیا هم هست محتوایی ببینه که ترجیحاً با تقریب بیشتری خودش انتخاب کرده که ببینه، این میتونه خیلی مفید باشه. این هدفی که اتفاق میفته. حالا میگم راه رسیدن بهش دیگه اون متفاوت میتونه باشه. شما پلتفرمی برای مشاوره و اینا معرفی کردین تو ویدیو؟ آره پلتفرم مشاوره معرفی کردیم، ولی صرفا مثلا برای کسب و کارهایی هستش که کسب و کارهای بزرگی هستن. اوکی، پس میگم بچه‌ها زیر ویدیو ادش بکنن اگه علاقه‌مندی. بله میتونین کار انجام. آره. دمت گرم. قربونت برم. خسته نباشی. ممنونم، مرسی. دمت گرم که برای بار دوم اومدی فیروز. خیلی ممنونم، مرسی. این دفعه اذیت نکردی خیلی ها. یه دفعه دیگه میام خیلی اذیتم کنم. دفعه بعد خیلی از. دفعه بعد راجع به چی صحبت کنیم بیشتر، فکر می‌کنم بیشتر اذیت. باید دید. دست در نکنه. خیلی ممنون. فیروز بعدی.